چطور میشه علاقه‌مند نشد و علاقه‌مند نبود به ابزاری که چند هزار سال قدمت داره؟ هر چقدر هم بخوایم ازش فرار بکنیم چاره نداریم جز اینکه تلاش کنیم دقیق‌تر و دقیق‌تر و قابل اعتمادتر بسازیمش. چیز زیادی برای آدمیزاد باقی نموندن. آخرین ابزاریه که در عصر پسا مدرن برای ما یادگاری از گذشته است. تنها ابزاریه که اساساً ساخته میشه با این نیت و با این هدف نهایی که همیشه زنده باشه و همیشه کار بکنه. چاره نداشت آدم جز این که بتونه یه ابزار بسازه برای زمانسنجی، ابزاری که بتونه بهش نشون بده الان حدوداً ساعت چنده، حدوداً در چه بخشی از شبانه روز هستیم. کافی هولناک بودن این مفهوم رو با همین یک جمله درک بکنیم که اتفاقات در زمان مطلق میشن. تحت هر شرایطی مفروض هم باشه که در زمان سفر بکنی، اتفاقاتی که افتاده رو نمیتونی تغییر بدی. بدون اغراق کار ساعت اینه که ارزشمندترین دارایی من و تو رو به من و تو نشون بده، حسابش رو نگه داره، یادآوری بکنه که داره چطور میگذره. ساعت مچی فلان سلبریتی یا شخصیت سیاسی که 100 سال پیش 50 سال پیش زندگی میکرد الان خیلی بیشتر از کت و شلوار یا دامن کفشش ارزش داره، چون بخوایم چه نخوایم گرهی خورده ساعت هر کس با زمان و زندگی که داره از سر میگذرونه که نمیشه این کارش کرد. اگر میتونستی در زمان سفر بکنی به عقب، قدرت رو داشتی که زمان رو جایی نگه داری و یک اتفاق رو در تاریخ تغییر بدی یا حذفش کنی، اون چی بود؟ چه سوال خوبی. شخصیت سیاسی یا تاریخی یا ورزشی که به نظرت سلیقه انتخاب ساعتش خوب بود؟ ببین تعارف نداریم. به نظرم اگر انصاف داشته باشیم باید تاکید کنیم که معمولا اینو نمیگم، ولی اگر 1 ساعت و نیم 2 ساعت آینده رو نبینید لحظات جذابی رو از دست میدید. چرا اینو عرض میکنم؟ چون اگر اهل خوندن رمان یا تماشای فیلم باشید، داستان‌های عاشقانه پرکشمکش کلاسیک رو به یاد دارید. خسرو و شیرین، لیلی و مجنون، رومئو و جولیت. ولی من بعید میدونم داستان عاشقانه حامد و ساعت رو بدونید. یه عاشق سمج پیگیر داره این داستان که مجسمه دقت و دقت مجسمه. سپاسگزارم از اینکه دعوتمو پذیرفتی حامد توکلی عزیز. مایه افتخار منه که تو فیوز دارمت. از روزی که شروع کردم لیست مهمونا رو جدا کردن خودم برام خیلی جذابیت داشت که بالاخره روبروی هم بشینیم با هم راجع به این مفهوم عجیب و غریبی که انقدر درگیرت کرده و انقدر بهش دقت داری و انقدر روایت‌های عجیب و غریب و جذابی راجبش ارائه میدی بشینیم با هم صحبت بکنیم. برای من بگو چی میشه که یک دانشجوی ریاضی محض که خبرنگار بوده کارش میرسه به این نقطه که ساعت نویس میشه؟ سلام آرش عزیز و سلام به همه دوستان عزیزی که دارن وقت میذارن و میبینن. امیدواریم که مفید باشه این صحبت. همین اولم تشکر میکنم از دعوتت، لطف و محبتت رو میرسونه. خب خیلی سوال مهمیه و سوالی که میشه خیلی طولانی بهش جواب داد. من سعی میکنم به مختصرترین شکل ممکن بگم. راستش خودمم برام عجیب بود و تا حدی غیر منتظره بود که چون این تصمیمی بگیرم. خب من خبرنگار بودم، روزنامه‌نگار بودم و کارم رو هم خیلی دوست داشتم، اما میشه حدس زد که روزنامه‌نگاری در ایران چه پیچیدگی هایی داره و چه دردسرهایی، چه مشکلاتی ایجاد میکنه و اون تلاش و تقلایی که آدم براش میگذاره ممکنه خیلی وقتا از بعضی رویکردها و نظرها نیرزه به پیامدها و آورده هایی که داره. از طرف دیگه من از کودکی واقعا یادمه که یه حیرت زدگی و علاقه به دنیای ساعت داشتم. حالا تردید ندارم که در این مورد بیشتر صحبت میکنیم که چرا و دقیقاً به چه شکل. یادمه که در یه دوره کاری که فشار کاری خیلی زیاد بود به این نتیجه رسیدیم که خب چرا من این شجاعت رو به خرج ندم و از کار ثابت و تا حد قابل قبولی امن خودم بیرون نیام و در مورد دنیایی که دوست دارم و همیشه ذهنمو مشغول کرده بود صحبت نکنم، تولید محتوا نکنم. حالا من خیلی هم با این عبارت تولید محتوا خیلی علاقه هم ندارم بهش، حالا میتونیم در موردش صحبت هم بکنیم و این کار کردم. تو مدت قابل توجه اولش همچنان شغلمو داشتم
و در مورد ساعت می‌نوشتم. بعد از یه مدت به این نتیجه رسیدیم که به احتمال زیاد اگر همه کارت ها رو روی این میز نگذارم نمیتونم خروجی قابل قبول، دستی کم اون خروجی که در نظر خودم قابل قبول هست رو بگیرم. این چیزی که در مورد همه چیز صدق میکنه. خودت هم میتونی حرفمو تایید بکنی. آدم اگر چاره‌ای نداشته باشه جز این که در یک مورد به اصطلاح موفق بشه یا دست کم به چیزی که میخواد برسه، کاری که میخواد انجام بده، همیشه دیسترکشن ها و حواس پرتی های متعدد به اندازه کافی هستن که آدم رو منحرف کنن. به همین خاطر با خودم گفتم که باید این کار انجام بدم، هر چقدر میخواد عجیب باشه، چون میشه حدس زد که مخصوصا در ایران با توجه به همه شرایط بد خوبی که وجود داره، با توجه به فرهنگی که بین مردم هست، اساسا توضیح این که من در مورد دنیای ساعت می نویسم و کانتنت تولید می کنم کار راحتی نیست. اما انتخاب کردم این کار بکنم چون به نظرم می ارزید، چون به نظرم اتفاقا در جهانی هستیم که نیاز داره به تأمل و تدقیق در چیزی مثل ساعت و چیزهایی مثل ساعت. خیلی هم عجیب نیست برا منو. ممکنه قابل تخمین نباشه که یه نفر از اون مسیر برسه اینجا، ولی یه مقداری من دیشب داشتم فکر میکردم به مسیری که طی کردی، برام خیلی عجیب نیست، چون لازمه صحبت راجع به یک مفهومی که سرشار دقته اینه که اون شخصی که داره روایتش میکنم آدم دقیقی باشه. یک، میتونم تخمین بزنم که ریاضی بهت تو این زمینه کمک کرده. دو، آدم محققی باید باشه کسی که میخواد به این حوزه بپردازه و خبرنگاری هم چیزی بهت اضافه کرده در این زمینه. من احساس میکنم که قشنگ دوچار یک سیر تکامل شدی تا برسی به این نقطه و بتونی همچین روایت‌های جذابی رو از ساعت بیان بکنی. به من گفتی با تولید محتوا و این عبارت مشکل داری، چرا اینو اول بازش کنیم؟ آره خب مرسی که اجازه دادی در این مورد صحبت کنم. حتما میدونم اینو، حدسم نیست، میدونم که این نگاه من رو تو هم به یک شکل دیگه داری. هر چیزی که خیلی زیاد دموکراتیزه میشه و خیلی زیاد رایج میشه البته خوبیای خودش هم داره، چون آدما میتونن حرفی که میخوان رو بزنن، میتونن تریبون داشته باشن، هر کسی میتونه چیزی که میخواد رو روایت کنه. اما به نظرم با این مفهوم تولید محتوا مثلا طی 3-4-5 سال اخیر طوری برخورد شده که میشه گفت تا حد زیادی در بیشتر زمینه‌ها ارزش ذاتی خودش رو از دست داده. من جزو آدمایی هم که یک ذره فکرم شاید سنتی تره. من معتقدم به این که باید یک سری چارچوب ها در روایت رعایت بشن، بهتره کیفیت وجود داشته باشه. درسته که البته یک مفهوم خیلی نسبیه، کاملا نسبیه، اما اگر بخوایم همه چیز رو به صورت مطلق نسبی در نظر بگیریم احتمالاً به هیچ نقطه‌ای نمیتونیم برسیم. و چون تمایل پیشفرض آدمیزاد برای اینه که امور رو برای خودش راحت تر بکنه و از مفاهیم پیچیده تر فاصله بگیره و همه چیز رو برای خودش ساده سازی بکنه توی ذهنش، این تولید محتوا هم تبدیل شده به یک چیز تا حد زیادی رندوم. حتما خیلی بهتر از من باش مواجهی و چیزی که احتمالاً شما خیلی بیشتر جای دست و پنجه باش نرم میکنی. به همین خاطر خیلی وقتا دست و پنجه نرم میکنم، با اینکه یعنی خیلی تقلایی که دارم اینه که فکر کنم چجوری خودم معرفی کنم. دوست ندارم گاهی وقتا بگم که من کانتنت کرییت میکنم، دوست دارم طور دیگه بگم. مشکلی هم ندارم با این عبارت، اما هر چیزی که زیادی جا میفته، زیادی خیلی همه گیر میشه، ما احتمالاً جزو کسایی هستیم که ناخواسته حالا به درست یا به غلط یه جبهه‌ای در موردش میگیریم. اتفاق میفته، نه درکت میکنم از این جهت که احتمال میدم که شاید یه مقداری لطیفتر میخواستی بگی، ولی خب به ابتذال کشیده میشه معمولا. یعنی این اتفاق میفته وقتی یه موضوع این مدلی در دسترس عموم قرار میگیره و خب همه این کار رو میکنن، همه شروع میکنن به تولید محتوا. درسته که کیفیه، ولی خب بالاخره یه استانداردی باید براش قائل بشیم دیگه، و واقعیت اینه که اون استاندارد خیلی از اوقات رعایت نمیشه و مخاطب هم پیدا میکنه و این باعث میشه که به ابتذال کشیده بشه
و سلیقه عمومی رو هم دستخوش تغییر میکنه و من درک میکنم، ولی من خودم به این برای منم رنجاور هست این موضوع، ولی من بهش اینجوری نگاه میکنم که نیازی نیست بزرگترین یا اولین باشیم. منو این راضی میکنه که بهترین باشیم و اگر تو تولید کردن محتواست من حاضرم بپذیرم که کانتنت کریئتورم، ولی تو این حوزه رقابت بکنم برای کیفیت بهتر. با این حساب خیلی من باید بیشتر افتخار بکنم که دعوت منو پذیرفتی، چون قاعدتا میدونم مصاحبه و گفتگو باهات قرار مشکل باشه. چرا ساعت‌ها برات انقدر جذابن؟ چه چیزی در این ابزاری که ممکنه در نگاه عموم به ظاهر ساده برسه انقدر جذبت کرده؟ سوال ناگزیریه و واقعا هم سوال خوبیه، چون میتونم حد بزنم که داری از موضع و عمق درستی سوال میپرسی. واقعیت اینه که چیز زیادی برای آدمیزاد باقی نموندن از جهانی که کمی قدیمی تره و خیلی ساده تر بوده. یادگارهای خیلی زیادی برای آدم باقی نمونده. ما الان داریم در دوره زندگی میکنیم که همه چیز تا جای ممکن ساده شده، دسترسی ها خیلی راحت شده، اما یکی از تغییر ناپذیرترین مفاهیمی که خب همیشه وجود داشته و خاصا نمیشه ازش فرار کرد زمانه دیگه. یعنی ما چه بخوایم چه نخوایم داریم در زمان زندگی میکنیم، داریم در این مسیری که توی 100 سال اخیر فهمیدیم چندان خطی هم نیست داریم حرکت میکنیم و اصلا دست خودمون نیست که درگیرش باشیم یا نباشیم. و جالبه تنها ابزاری هم هست، اینو دارم احتمالاً دارم یکی از برگ‌های اصلی این بازی رو دارم الان رو میکنم، تنها ابزاریه که اساساً ساخته میشه با این نیت و با این هدف نهایی که همیشه زنده باشه و همیشه کار بکنه. بسیار انسانیه به نظر من ساعت. ابزاریه که ما دست کم طبق اسنادی که تایید شدن و میدونیم قطعاً دست کم 5 تا 7 هزار سال ابزار زمانسنجی عمر داره، قدمت داره، چون به محض اینکه آدمیزاد یاد گرفت تجارت رو انجام بده، تجارت دریایی رو مخصوصا انجام بده، اولین مشکلی که بهش برخورد کردیم بود که چطور طول جغرافیایی خودش رو بتونه محاسبه بکنه. تا صدها سال تا هزارها سال هم این مشکل وجود داشت. کما اینکه دلیل اصلی عدم موفقیت اغلب غریب به اتفاق سفرهای دریایی این بود که طول جغرافیایی رو نمیتونستن محاسبه بکنن. چاره نداشت آدم جز این که بتونه یه ابزار بسازه برای زمانسنجی، ابزاری که بتونه بهش نشون بده الان حدوداً ساعت چنده، حدوداً در چه بخشی از شبانه روز هستیم. و به محض اینکه تونست این ابزار بسازه ما میتونیم ببینیم دیگه قرن 16 میلادی وقتی که اولین ساعت کرونومتر دریایی قابل اتکا برای کشتیرانی، برای قایقرانی، برای تجارت دریایی ساخته شد، یه فصل جدیدی در صنعت بشری باز شد. و هر چقدر هم که ما الان در سال 2024 میلادی در قرن 21 بخوایم وانمود کنیم که ساعتها دیگه مثل گذشته موضوعیت ندارن، در نهایت داریم تلاش عبث و بیهوده میکنیم، چون ساعتها همچنان اهمیت دارن. نه تنها همچنان اهمیت دارن بلکه حتما اهمیت بیشتری دارن. صرفا شکل زمانسنجی میشه گفت رابط کاربری زمانسنجی دیگه مثل 50 سال پیش 100 سال پیش نیست، اما حتما حتی بیشتر از 50 سال پیش 100 سال پیش ساعت‌ها و زمانسنجی اهمیت داره. صرفا ظاهرش عوض شده. حتی من معتقدم که فقط هم ظاهرش عوض شده، یعنی حتی مفهوم زمانسنجی در چیزی مثل ساعت اتمی دقیقاً همون مفهوم علمی رو داره که در ساعت کوارتز، ساعت مکانیکی که 1000 سال قدمت داشت کار میکرد و داشت. خب چطور میشه علاقه‌مند نشد و علاقه‌مند نبود به ابزاری که چند هزار سال قدمت داره؟ هر چقدر هم بخوایم ازش فرار بکنیم چاره نداریم جز این که تلاش کنیم دقیق‌تر و دقیق‌تر و قابل اعتمادتر بسازیمش. و توزیع‌ها و اشکال و انواع مختلف بروز هم داشته در طول تمدن بشری و میتونم بگم آخرین ابزاریه که در عصر پسا مدرن برای ما یادگاری از گذشته است و داره با تمام وجود هم
به شکل صنعت تلاش میکنه که موضوعیت خودش رو در زندگی روزمره ما روی مچ ما حفظ بکنه و به نظر منم اعتقاد من اینه که موفقه در این تلاش خودش. نه کافیه این که بشر فکر میکنه ممکنه نیاز بهش نداشته باشه، کافیه فقط چند ساعت همه ساعت‌ها رو متوقف بکنید تا متوجه بشه که چه اتفاقی خواهد افتاد. اون ساعت‌های اتمی که مثال زدی، اصلا تو جنگ‌های مدرن ساعت اتمی به ویژه تو مکانیابی فکر می‌کنم خیلی خیلی نقش مهمی رو ایفا می‌کنه. قبل اینکه برسیم به ساعت، بذار من ازت یه سوالی راجع به زمان بپرسم. مفهوم زمان برات یک واقعیت عینیه یا صرفاً یک قرارداد ذهنیه که بعدن ساعت‌ها برای اندازه‌گیریش تولید شدن؟ چه سوال خوبی. فکر میکنم همزمان هر دوش هست. هم یه واقعیت عینیه. یه جواب خیلی کلیشه‌ای که همین ابتدای صحبتم میخوام بگم اینه که داریم میبینیم دیگه موهای ما سفید میشه و داریم گذر زمان رو میبینیم. مبلمان خونمون قدیمی میشه، ماشینمون فرسوده‌تر میشه، ساعتی که رو دستمون میبندیم پیر میشه، کهنه میشه، روابط بین آدم‌ها تغییر میکنه. همه چی داره به صورت عینی از گذر زمان اثر میپذیره و خب نمیتونه ازش فرار بکنه. و هر چقدر هم به نظر من آدم آگاه تر باشه به این اثری که زمان داره روش میگذاره و روی دنیا اطرافش میگذاره، خب حتما زندگی بهتر و با کیفیت تریه. اما به همون اندازه این عینیت، بدون اینکه عینیت این کار بشه، به نظر من یک بعد غیر قابل لمس و بعد انتزاعی تری هم در مورد زمان وجود داره. خب اینو اینشتین ادعا کرد که چون این چیزی این کشسانی زمان وجود داره و تا 10 سال خیلی ها جدی نمیگرفتن، خیلی ها فکر میکنن یک جوک این ادعای اینشتین. اما جالبه مفهوم عینی نبودن، خطی نبودن و یک دست نبودن زمان از قضا هر چقدر هم داریم جلوتر میریم داره در تکنولوژی خودش رو بیشتر پیش نشون میده. این اشاره خیلی درستی که تو کردی همین 2 دقیقه پیش در مورد اینکه اگه 1 ساعت زمان سنجی در دنیا مختل بشه ما اساسا نمیتونیم زندگی بکنیم. خیلی بیشتر از اونی که هر کسی بتونه تصور بکنه، به شدت بیشتر از اونی که بشه تصور کرد اهمیت داره. یعنی ما حتی پولی که داریم کارت به کارت میکنیم برای هم دیگه بیش از هر چیز به زمان سنجی دقیق روی چند میلیاردم ثانیه وابسته است. از این گرفته تا اینکه کوچکترین کارهای روزانه ما به زمان سنجی ربط دارن و هر چقدر ما دقیق تر بشیم روی اینکه این زمانه داره چطور میگذره، حالا میخواد خطی باشه، میخواد خطی نباشه، میخواد نسبی باشه، میخواد نسبی نباشه، هر چقدر دقیق تر بشیم واقعا آرش حیرت بیشتری ازش میبینیم، واقعا حیرت زده تر میشیم. چون که جالبه جزو اون معدود چیزایی در دنیا که خودش سقفی نداره زمان، یعنی انتهایی در مورد زمان وجود نداره. هر چقدر که من و تو بتونیم بیشتر درش دقیق بشیم و به جزئیات و به اجزای بیشتر تقسیم بکنیم هر واحد زمان رو، زمان جا داره. در نهایت توانایی من و توی آدمیزاده که داره محدود میکنه اینکه ما بتونیم زمان رو چقدر بسنجیم. واقعا میشه ساعت‌ها در مورد زمان صحبت کرد و من که لذت میبرم ازش. و جذاب از این جهت که ما معمولاً به مفهوم زمان و به تبع اون به گذر زمان اصلاً دقت نمی کنیم. یعنی کافی هولناک بودن این مفهوم رو با همین یک جمله درک بکنیم که اتفاقات در زمان مطلق میشن. یعنی یه نگاه فیزیکی است که شما حتی اگر بتونی تحت هر شرایطی مفروض هم باشه که در زمان سفر بکنی، اتفاقاتی که افتاده رو نمیتونی تغییر بدی و این میتونه هولناک بودن این گذر زمان رو با آدم نشون بده که چه اتفاقاتی توش ثبت میشه، مطلق میشه و رد میشه. و وقتی ما به زمان و گذرش فکر نمی کنیم، یکی از دغدغه‌های من همیشه همینه. شاید دغدغه‌ای که خیلی قبلتر از من و شما خیام هم داشت، وقتی به آسمون نگاه میکرد، وقتی میسنجید و بلافاصله وقتی این گذر رو میدید، زمان رو میسنجید، تقویم رو مینوشت. اگه قرار بود ربایی بنویسه راجع به مرگ مینوشت
و هی به ما تذکر میدادیم موضوع رو که خب هر لحظه ای داره میگذره ما رو به خط پایان نزدیکتر میکنه. نمیخوام خیلی دیپ بشیم توش که مخاطب اذیت هم بشه، ولی برام لذت بخشه. به نظرت ساعتها فقط یک ابزار برای اندازه‌گیری زمانن یا در شکل گیری ادراک انسان از مفهوم واقعیت هم تأثیر دارن؟ حتما به نظرم تاثیر دارن. سعی میکنم یه مقدار نرمتر و انتزاعی‌تر جواب بدم. ما فقط کافی به نسبیت زمان نگاه بکنیم و به خودمون یادآوری بکنیم که این ابزاری که روی دست ما، روی مچ دور دست ما، حالا یا از گردن ما آویزونه دور دست ما بسته است، داره دقیقاً چی رو به ما نشون میده و داره دقیقاً چی رو دنبال میکنه و داره به چه شکل دنبال میکنه. همین خودش به نظرم به ساعت ارزشی میده که ارزش واقعا ذاتیه. از طرف دیگه من یکی از آرگومنت ها و استدلال هایی که در دفاع از ابزار زمانسنجی و استفاده از ساعت دارم اینه که بدون اغراق کار ساعت اینه که ارزشمندترین دارایی من و تو رو به من و تو نشون بده، حسابش رو نگه داره به زبان دیگه و یادآوری بکنه که داره چطور میگذره. ما کافی در یک موقعیتی داریم ازش لذت میبریم، حرف کلیشه‌ای اما واقعیته، در موقعیتی که ازش لذت میبریم باشیم متوجه میشیم که زمان داره زودتر میگذره و کافیه برعکسش در جایی باشیم که نه از باوره برای ما میفهمیم که چقدر داره دیر میگذره، مثل شکنجه است. و ساعت هم همین کار داره میکنه. ساعت مچی که من دور دستم بسته است یا روی دیوار استودیوی کاری توه فرقی با من و تو نداره، فرقی با من و تو انسان نداره. اونم داره همون زمانی رو نشون میده که من و تو داریم تجربه میکنیم. حالا مهم نیست این ساعت نه قیمتش چقدره، نه چه برندی داره، نه هیچ. همون زندگی که من و تو داریم در این زمان، در این مسیر خطی یا غیر خطی زمان تجربه میکنیم و داریم از سر میگذرونیم، اون ساعت هم حتما داره همون زندگی از سر میگذرونه. به همین خاطره که ساعت مچی فلان سلبریتی یا شخصیت سیاسی که 100 سال پیش 50 سال پیش زندگی میکرد الان خیلی بیشتر از کت و شلوار یا دامن کفشش ارزش داره. چون بخوایم چه نخوایم گرهی خورده ساعت هر کس با زمان و زندگی که داره از سر میگذرونه که نمیشه این کارش کرد. واقعا نمیشه این کارش کرد. تصور این که مثلا من عزیزی رو داشتم در زندگیم که الان دیگه ندارم و ساعتی رو داشت که داشت همراه با اون عزیز همون زمانی رو که اون عزیز من سپری کرده بود رو بهش نشون میداد و من میتونم بعد از 10 سال 20 سال 100 سال 150 سال اون ساعت رو داشته باشم. به نظر من ممکنه کمی سانتیمانتال باشه اما غیر قابل انکاره که جنس زمانی که اون ساعت به یادگار مونده داره به من نشون میده قطعاً با جنس زمانی که یه ساعت رندوم تو ویترین مغازه داره من نشون میده فرق میکنه. چون اون ساعت همون ساعتیه که زمان رو به یک آدمی که من میشناختم نشون میداد در یک دوره. یه دفاع از ابزار زمان سنجی کردی، یه چالشی بذار ایجاد بکنیم. فکر میکنی اگه کسی ساعتاشو کنار بذاره، خودشو بسپره به جریان طبیعی زمان، زندگیش عمیق‌تر میشه یا بی‌نظم‌تر یا همزمان عمیق‌تر و بی‌نظم‌تر؟ میشه گفت هم عمیق‌تر میشه هم بی‌نظم‌تر. چون من فکر میکنم بهتره اینجوری جواب بدم به سوالت. از یک جایی به بعد خیلی دیگه مهم نیست خود فیزیک اون ساعت چیه، از کجا اومده، چه کیفیتی داره و داره با چه کمیت و کیفیتی زمان رو نشون میده. به نظر من آگاه بودن به زمان، این زمان آگاهی، این که ما متوجه باشیم اساساً گذر زمان یعنی چی و گذر زمان چه باعث رخ دادن چه اتفاقاتی برای آدم میشه و اصلا چطور داره اتفاق میافته. مثلا این که ما زمان وجود داره، آیا ما اگر زمان رو اندازه نگیریم هم به همون شکل وجود داره یا نداره. این که من دارم زمان رو چطور خرج میکنم، چون تعارف نداریم دیگه، غیر قابل بازگشت ترین سرمایه و دارایی هر آدم زمانی که داره دیگه. اگر فقط ساعت ها، همین ابزار زمان سنجی که میتونه انواع و اقسام مختلف داشته باشه، اگر فقط یک ذره کمتر از 1% کمک کنن به این که من
یه آدم عادی زمان آگاهی بیشتری داشته باشم، براتون کارشو انجام داده. حالا میخواد این ساعت هر چیزی باشه. چون میخوام از زمان بگذرم به خود ساعت برسم به عنوان یک ابزار، که البته میدونم برای تو چیزی بیشتر از یه ابزاره، این سوال رو هم در بخش زمان ازت میپرسم. اگر میتونستی در زمان سفر بکنی به عقب و این قدرت رو داشتی که زمان رو جایی نگه داری، اونجا کجا بود؟ و اگر قرار بود بتونی در زمان به عقب سفر بکنی و یک اتفاق رو در تاریخ تغییر بدی یا حذفش کنی، اون چی بود؟ اوه چه سوالی. اگر بخوام خیلی شخصی جواب بدم، احتمالاً اگر خودم بخوام برگردم به بازی به نقطه ای از گذشته خودم، ممکنه بخوام برگردم به خیلی سال پیش که با پدرم یک مسافرت بودیم. من پدرم رو دست دادم چند سال پیش جاشون سبز. و احتمالاً مرسی ممنونم و احتمالاً شاید با آگاهی که الان دارم بخوام چیزهایی رو به پدرم دوباره بگم که خب خیلی چیز شخصیه و هر کسی هم حتما از این آرزوهای نشدنی داره. اما تلاش میکنم که حرفم کلیشه‌ای نباشه، عمومی تر بخوام بگم. فکر میکنم البته که بحث ما اصلا به این موضوع ربطی نداره، اما خب منم یادمم فکر میکنم مصیبت ها و اتفاقای خیلی بزرگی در طول تاریخ افتادن که ممکن از نظر کمیت اتفاقات بدتر از اون افتاده باشن، اتفاقات بزرگتر و بدتر از اون افتاده بوده باشن، اما اثر خیلی از اتفاقات همچنان به شکل خیلی عجیب غریبی روی حافظه بشر باقی مونده. من فکر میکنم، البته که نمیتونستم، اما شاید تلاش میکردم از یک جنگ بزرگ جلوگیری بکنم. مثلا شاید دوست داشتم از چیزی مثل جنگ جهانی دوم جلوگیری بکنم که 10 میلیون نفر آدم به خاطرش کشته شدن. البته همه اینا حسرت‌هاییه که آدمیزاد نمیتونه بهش برسه، چون حتی اگر یه روز ماشین زمان ساخته بشه، باز هم عقب ترین زمانی که میشه درش سفر کرد به اون زمانی که ماشین زمان ساخته شده، از اون عقب‌تر نمیشه سفر کرد. ولی خب در نهایت داریم در مورد زمان حرف میزنیم دیگه، چاره نداریم جز اینکه وقتی بهش فکر میکنیم به حسرت‌ها و چیزایی که از دست دادیم و چیزایی که دوست داشتیم اتفاق بیفته یا دوست داشتیم اتفاق نیفته هم فکر کنیم. علت اینکه این سوال پرسیدم اینه که دلم میخواد توجه مخاطب رو به آینده اتفاقا جلب کنم. اینکه چقدر غیر ممکنه ما برگردیم به عقب و چیزی رو در گذشته تغییر بدیم، ولی هنوز کماکان ممکن هست چیزی که ممکن در آینده اتفاق بیفته رو تغییر بدیم و صبر میکنیم که اون آینده تبدیل به حال بشه و از حال هم بره در گذشتمون و بعد ممکنه آرزو بکنیم که ای کاش میتونستیم به عقب برگردیم، اونجا زمان رو نگه داریم یا چیز رو تغییر بدیم. علت این که پرسیدم اینه که تلنگر به خودم و مخاطب زده باشم نسبت نه به گذشته، به آینده. برگردیم سر مسئله ساعت. به من بگو اولین ساعتی که شیفتش شدی چی بود؟ چه ساعتی بود که این کارو کرد با تو؟ آره واقعا هم وجود داشت همچین ساعتی. مرسی که این سوالو پرسیدی. من یادم فکر میکنم 8 سالم بود که یک روز پدرم میخواست برای خواهرم ساعت بخره و 4 نفری، من و خواهرم، پدرم و مادرم رفتیم بازار و برای خواهرم یک ساعت مچی خرید که ظاهرش هم یادمه و من خب خیلی بچه بودم، من بچه کوچیک خانواده‌ام. یک ساعت مچی دیدم که صفحش، طرح روی صفحش یک تار عنکبوت بود و یک عنکبوت به جای عقرب ثانی شمار روی این تار عنکبوت حرکت میکرد. خیلی ساعت عجیب غریبی بود. البته که من توی اون سن نمیتونستم درک کنم این عنکبوت چطور داره روی این صفحه حرکت میکنه، چون به نظر معلق میاد. حالا میدونیم که خیلی راحت بود و اون عنکبوت یه استیکر بود که روی یک تیکه تلق چسبونده بودن و داشت روی محور میچرخید. واقعیت اینه که من همونجا برام سوال شد، چون خیلی تصویر جادویی بود، واقعا مثل معجزه بود. یک عنکبوت سیاه کاملا معلق روی یک تار عنکبوت داره میچرخه و این عنکبوت با حرکتش داره نشون بده که من چه بخشی از روزه، شب، نصف شب، بعد از ظهر، صبح. خیلی برام عجیب بود. خب میتونم اینو بگم
یعنی از این بابت مطمئنم که میگه اولین کنکاش هایی هم که من در مورد دنیای ساعت داشتم در مورد همین ساعت بود. یادم از یکی از دوستان پدرم پرسیدم که وقتی مهمونی اومده بودن خونمون، پرسیدم که این چه جوری این عنکبوت داره حرکت میکنه و ساعتو خیلی ساده یکم با زاویه گرفت جلوی صورتش و گفتش که خب این عنکبوت چسبیده به یک تلق و اون تلق داره میچرخه. و اتفاق جالبی بود چون که هم بخشی از اون جادویی بودن ساعته برای من فرو ریخت و همزمان خیلی جالبتر شد اینکه آدم فقط کافیه براش سوال مطرح بشه و دنبال جواب اون سوال بگرده. اولا که همیشه جوابی وجود داره، دوما که همین که برام جالب بود یه ابزاری که خب یه نفر اینو ساخته، ژاپنی هم بود فکر میکنم، و به این فکر کرده که چطور میتونم این ابزار رو عجیبتر و جذابتر بکنم و این هزارها کیلومتر سفر کرد از کشور مبدأش و اومده توی شهری تو ایران و من اونو خریدم و روی دستم استفاده کردم و واقعا سالها برای من نقطه ابهام بود این ساعت. خب این واقعا یه داستان خیلی جالبه دیگه. از همون ساعت شروع شد که من اساسا به خودم اجازه بدم که در مورد دنیای ساعت در ذهنم سوال شکل بگیره، چون به نظرم خیلی مهم آدم به خودش اجازه بده که سوال بپرسه یا نه. و بعد از همون ساعت هم شروع شد این که دنبال جواب باشم که خب خوشحالم که از همون سن این سوالا برام به وجود اومد، چون تا الان که پشیمون نشدم. آره فکر میکنم ساعت رو هم داشته باشم، بعد بگردم توی وسایلم، اما فکر میکنم اون ساعت رو همچنان داشته باشم. به عنوان یه روایتگر داستان ساعت‌ها این سوال ازت میپرسم، چه وجهی از ساعت‌ها برات بیشتر داستان میسازن؟ طراحیشون، تکنولوژیشون یا تاریخچه‌شون؟ یعنی کدوم وجهش بیشتر راغبت میکنه به اینکه داستانشون رو بگی؟ سوالی که به نظر میاد زیاد پرسیده شده اما نه با این کیفیت تا حالا من پرسیده نشده و خیلی ممنونم ازت. آره کمی قبلتر گفتم ساعت به نظر من یکی از معدود یادگارهای ما از جهان ساده تر و جهان آسان تریه که پیش از این آدمیزاد داشته و بالا بریم یا پایین بیایم خیلی ابزار انسانیه دیگه. صحبت کنیم در موردش که داره دقیقاً چه سرمایه‌ای رو برای ما حسابرسی و محاسبه و تعقیب میکنه. میتونم خیلی راحت بگم طراحی، میتونم بگم کیفیت ساخت، اما جوابم هم اینا هست هم اینا نیست. جوابی که خیلی جواب شخصی خودم باشه اینه که اون ساعتی بیشتر از همه برای من جالبه که در فرایند خلقش آدمیزاد و هویت آدمیزاد نقش پررنگتری داشته باشه. حرف پیچیده‌ای نمیزنم، حرفم اینه که هر ساعتی که من حس کنم در فرآیند تولیدش چه از نظر مهندسی و صنعتی و چه از نظر طراحی و ساید هنریش هویت سازنده اون بیشتر منعکس شده، برای من ساعت جالبتریه و بدون اغراق، خیلی صادقانه، بدون هیچ تعارفی، مسئله مالی کاملا بلا موضوع در این روی کردی که من دارم. چه بسیارن ساعتایی که بسیار قیمتشون هم کمه اما هویت ملموس و بسیار مرئی دارن و داشتن در طول تاریخ. من همیشه دنبال اینم که ببینم اون برند یا سازنده اون ساعت چقدر به خودش اجازه داده که اون ساعت کاراکتر مستقل خودشو داشته باشه. حالا این کاراکتر در چیزهای مختلف خودشو نشون میده، از طراحی موومنت اون ساعت گرفته، معماری قطعات موومنتش گرفته تا معماری و طراحی و شکل و کیفیت تولید اون بدنه و ساعت و بند و همه اجزای ساعت، تا طراحیش، تک تک تصمیماتی که سازندش برای تک تک انحناها و زوایا و گوشه ها و سطوح گرفته. هر چقدر حس بکنم که هویت بیشتری برای اون ساعت قائل شده، برای من ساعت جالبتر و جذابتریه. این که گفتی قیمت یک ساعت در تصمیمت عملاً بلا موضوعه جالبه برام، چون به کاراکتر ساعت‌ها اشاره می‌کنی و اینکه این دموکراتیزه شدنی که راجع به صحبت کردی، واقعیت اینه که جهان ساعت‌ها رو هم در وجهی از وجوه به ابتذال کشیده. البته نمیدونم، نظر شخصی من اصلا تخصصی در این زمینه ندارم،
ولی برخورد میکنم به اینکه یه ساعتهایی صرفاً تولید میشن برای اینکه اون آدم اون ساعت رو دست بکنه و بگه که من پول دارم. یعنی من با این برندها که برندهای بزرگی هستن هم برخورد کردم. نمیدونم چقدر درست فکر میکنم، یعنی چند شب پیش داشتم بررسی میکردم که ببینم چی بپرسم ازت که به مخاطب چیزی اضافه بکنه. برخورد کردم بین این همه برندهای درجه 1 ساعت به یه برندی به نام جیکوب اند کو اگه اشتباه نکنم که ساعتهای نه اشتباه نمی‌کنی، وحشتناک گرونی تولید میکرد و رفتم ببینم که کیانو دست میکنن بیشتر و اصلا کرکتر پشت این ساعت چیه و به بوکسورها برخورد کردم، با آدمایی برخورد کردم که خیلی تمایل دارن به اینکه نمایش بدن که پول دارن. ممکنه در اون مکانیزم هم دقتی بوده باشه، نه من قطعا این گونه هست به حال ساعتی تو اون قیمت، ولی حرف جذابی میزنی این که کرکتر پشت ساعت خیلی مهمتر از هزینه‌ای که آدم صرفش میکنه و این برای من جالبه. راجع به دنیای ساده گذشتگان ما صحبت کردی و اینکه خب این ساعت یکی از همون میراث‌هایی که برای ما از اون زمان باقی مونده. سوال احتمالاً کلیشه‌ای عذرخواهی میکنم ولی خب چالش جذابه که احتمالاً خیلی هم ممکنه بهش برخورد بکنن. چی باعث میشه که بتونی به مخاطب بگی ساعت مکانیکی هنوز هم ارزش خرید داره در دنیای دیجیتال که ساعت‌های دیجیتال بسیار دقیق ترن، کاملا فانکشنالن، سلامتی شما، خواب شما، ورزش شما، زیر و زبر شما رو رصد میکنن، ولی چی باعث میشه که تو بهشون پیشنهاد بدی نه ساعت مکانیکی تهیه بکنید؟ میشه گفت بهترین سوال ممکنه. مرسی. ساعت مکانیکی به همون خاطر موضوعیت داره و به نظر من اهمیت داره، دقیقاً به همون خاطر که ما یک روز توی خونه نشستیم و هوس میکنیم که بریم بیرون و یک شام بخوریم بیرون، بریم مثلا یک رستوران خوب، یه غذایی که میدونیم آشپز خیلی حرفه‌ای خبره‌ایه بخریم و اون غذا رو بخوریم. یا اینکه یه روز بیرونیم و توی بازار یه فروشگاه میبینیم که یک کاپشن یا اوورکوتی داره که به نظر ما خیلی جالبه و براش پولی میپردازیم و میخریم. خیلی ساده است. اگر ما قرار باشه صرفاً چیزایی که لازم و ضروریان رو استفاده بکنیم، عملاً منجمد میشیم و صرفاً باید روزی 1500 تا 2500 کالری به خودمون برسونیم، بخشش کربوهیدرات، بخشش پروتئین، بخشش فیبر، و واقعا باید کرباس یا یک پتوری خودمون بندازیم که صرفاً سیاه زخم یا نمیدونم آنفلوانزا نگیریم و نمیریم، و باید میتونیم زیر هر سرپناهی زندگی بکنیم و هر مسیری رو هم پیاده بریم، یا اینکه نمیدونم از ناراحت ترین و معذب کننده ترین ابزارها استفاده کنیم برای حمل و نقل. نه، این نمیشه اینطور زندگی کرد. تقریبا اغلب قریب به اتفاق تمهیداتی که بشر میاندیشه و تلاشی که میکنه، تقلا و کوششی که داره برای اینه که به نیاز آدمیزاد برای لذت بردن رسیدگی بشه. ما چرا باید برای ساعت مکانیکی موضوعیت قائل بشیم؟ به همون دلیل که زندگی خیلی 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 زیاد فراتر و وسیع‌تر از دایره ضروریاته. اگر فقط قرار باشه در دایره ضروریات زندگی بکنیم که همه چی خیلی ولرم و نچسب و بدون لذت و غیر هیجان انگیز و خسته کننده میشه. خب درست گفتی، ساعت دیجیتال با فاصله نجومی زمان رو دقیق‌تر نشون میده و اصلا این مبنای علمی داره که زمان رو دقیق‌تر نشون میده. اما ساعت مکانیکی یک ویژگی داره که به نظر من ساعت دیجیتال نداره و اون این که زیباتره. ما بالا بریم پایین بیایم، درگیری چرخدنده ها و قطعاتی که وجود فیزیکی دارن به صورت ملموس وجود دارن، درگیری و هماهنگی این قطعات با هم دیگه برای ما جالبه. نمیتونیم اون این کار بکنیم. همونطور که وقتی کاپوت یک اتومبیل خیلی سطح بالا رو باز میکنیم و میبینیم که چطور داره کار میکنه، حیرت زده میشیم و بهش خیره میشیم. همونطور که هر سازه پیچیده‌ای که توسط انسان ساخته شده داره میبینیم،
ناخواسته تحسین میکنیم. فقط کافیه یک درک بسیار عمومی و کلی داشته باشیم از اینکه چه مجموعه ای از اصول و مبانی و قواعد فیزیکی و علمی دست به دست هم دادن و چه مجموعه ای از دقت و ذوق و سلیقه و هنر و تسلط مهندسی و صنعتی دست به دست هم دادن برای اینکه 100 150 500 هزار قطعه بسیار بسیار کوچیک کنار هم دیگه چفت بشن، بشینن در پیچیده ترین معماری ممکن و یک هدف رو به صورت مستمر و پایدار 10 سال حتی 100 سال انجام بدن. خب این خیلی جذابه. درسته ساعت دیجیتال به واسطه وجود نیمه رسانه ها و قطعات ارتعاشگر با فرکانس خیلی بالا حتما دقت خیلی بالایی داره و حتی قابل تکیه تر هم هست، اما جذابیت هماهنگی قطعات فلزی که در کنار هم قرار گرفتن و دارن با نظم در خدمت یک هدف با همدیگه میچرخن و کار میکنن انکار ناپذیره و من نمیتونم باور کنم اگه یک نفر بیاد بگه من آدمی زادم و چون این مفهومی برای من جالب نیست. حالا ممکنه فلان یا بهمان ساعت برای یک نفر جذاب نباشه، اما این هماهنگی مطلق که به صورت 0 تا 100 ارمغان فکر آدمی زاده در طول تاریخ، اصلا زیبایی جذابیتش به نظرم انکار ناپذیره. بعیدم میدونم کسی اصلا کتمان بکنه این جذابیت رو. البته ممکن از زوایای مختلفی بهش نگاه بکنه، ولی کماکان هم بعید میدونم کسی با اپل واچش بره جایی که خیلی مهمه و خب شاید از نگاه از این جهت بهش نگاه میکنه که شاید حتی نمیدونم درسته یا غلط که خب این برای اون مکان به اندازه کافی لوکس نیست، بهتره ساعت مکانیکی دستم بندازم. ولی یه مقداری که عمیق‌تر بشین درش، احتمالاً همه ما از تکنولوژی تسلا لذت میبریم، ولی کیه که دلش نخواد یه مکلارن تو پارکینگ خونش داشته باشه؟ همینطوره. چی میشه که سوئیس انقدر توش پیشرفت میکنه؟ یعنی چی میشه که صنعت ساعت سازی رو سوئیس قبضه میکنه؟ البته تا یه زمانی میدونم که یه زمانی ژاپن هم وارد میشه و پاسخ این تبختر رو یه جور دیگه ای میده، ولی سوال واقعا برام که چی میشه، چرا سوئیس؟ آره سوال درستی هم هست. اگه اجازه بدی من یه مقدار از زمان بگیرم و سعی کنم به طور خلاصه بگم و خیلی عمومی کلی. البته از قضا خیلی کنایه آمیز و جالبه که این شکفتگی که ما در صنعت ساعت مخصوصا در سوئیس میبینیم تا حد خیلی زیادی از یک مناقشه مذهبی و دینی به وجود اومد. زمانی که پروتستان ها در سوئیس به قدرت رسیدن، خب یکی از مهمترین عقاید و اصول دینی که داشتن این بود که ما باید از تجمل گرایی دوری کنیم. به همین خاطر یک جریان بسیار بسیار حتی میشه گفت تا حدی کشنده به وجود اومد علیه صنعت جواهرسازی. خب یکی از محبوب ترین و معروف ترین صنایعی که در سوئیس وجود داشت و سوئیس بهش متکی هم بود جواهرسازی بود، کار با فلزات و سنگ‌های ارزشمند. خب جواهرسازها و طلاسازها دیدن که دارن همه قدرت مالی و صنعتیشون رو از دست میدن، چون نظام دینی حاکم بر کشور به این نتیجه رسیده بود که آدمیزاد باید از چیزهای زیبا دوری کنه، بعد دنبال یک راه برای زنده موندن می بودن. و اینجا بود که خیلی جالبه، اینجا بود که اون ویژگی کاربردی و ابزار بودن ساعت به کمک یک صنعت خیلی وسیع و پر از عمق جواهرسازی اومد و به این نتیجه رسیدن که خب ما میتونیم به درگاه حاکمانمون بریم و بهشون بگیم که درسته گردنبند و دستبند و سینه‌ریز و تاج طلا و جواهر نماد تجمل‌گراییه و هیچ کاربردی نداره برای آدمیزاد، اما ساعت چطور؟ زمان رو که باید اندازه‌گیری کنید. شما اگر اسقف کلیسا هستید باید بتونید بفهمید الان خورشید در عمود به زمین قرار، در حالت عمود به زمینه یا اینکه چه ساعتی از عصر، ناقوس چه زمانی به صدا در بیارید. اگر تاجرید باید بتونید که در تورهای دریاییتون بفهمید ساعت چنده. ما طلا نمی‌سازیم اما میتونیم ساعت بسازیم
و نظام دینی به نتیجه رسید که بله حرف درستیه، نمیتونن از ضرورت ساعت فرار کنن. در واقع یک نقطه فرار بود، یک نقطه فرار اقتصادی بود برای صنف جواهرساز و طلاساز. حالا از همین فرصت استفاده کنم و یک واقعیت خیلی عجیب و غریب رو بگم بهت که به رغم اون چیزی که خیلی به نظر میاد مهد ساعت سازی، مهد به مثابه جایی که نقطه شروع ساعت سازی محسوب میشه کشور سوئیس نبود. خیلی پیش از این که سوئیس بخواد، آره بله آفرین، دقیقاً آفرین، خیلی پیش از این که سوئیس بخواد تبدیل بشه به اون حوزه تمدنی ساعت سازی، انگلستان، مخصوصا انگلستان و در کنارش آلمان و حتما فرانسه پیشرفته خیلی عجیب غریب در دنیای ساعت داشتن. کما این که همون ساعتی که در ابتدای صحبتمون گفتم که مسئله محاسبه طول جغرافیایی رو حل کرد و کمک کرد که ملوان‌ها بتونن سفر دریایی موفق داشته باشن، ساعتی بود که در بریتانیا تولید شد در قرن 17 میلادی. و تا یه نقطه‌ای جالبه بدونی که سوئیس میشه گفت همون جایگاهی رو در دنیای ساعت داشت که الان چین داره. توانایی صنعتی خیلی خارق‌العاده‌ای داشت و بخش بزرگش هم به این خاطر بود که نیروی کار ارزون قیمت داشت. سوئیسی هایی که ساعت میساختن در واقع اغلبشون افرادی نبودن جز دهقان‌ها و کشاورزهایی که در فصول بخش دوم سال که زمان سرما و برودت و بارش برف و بارون و طوفان بود نمیتونستن دامداری و کشاورزی کنن و دنبال یک منبع درآمد بودن برای نیمه دوم سال و کار گل صنعت ساعت‌سازی انگلستان و فرانسه رو به قبول میکردن و بخش تلاشکاری رو میپذیرفتن یا بخش صیقل دادن رو میپذیرفتن یا به صورت عمومی دقیقا همون که گفتم کار کم ارزش و کار پرزحمت تر صنعت ساعت انگلستان و فرانسه و آلمان رو به دوش میکشیدن تا به نقطه رسیدن که تونستن زیرساخت لازم فراهم بکنن و یکم ما میتونیم اگه تاریخ رو نگاه بکنیم میبینیم که از انتهای قرن 18 میلادی میشه گفت با یک خطای در یک بازه 10 ساله 20 ساله یک سوئیس تبدیل شد به این چیزی که ما الان ازش میبینیم در صنعت ساعت و یکی از دلایل خیلی خیلی واقعی و تا حد غم‌انگیزش هم این بود که متولی اصلی تولید ساعت‌های فیک در اروپای قرن 18 میلادی ساعت‌های سوئیسی بودن. یعنی ما یک مفهومی داریم در تاریخ ساعت، این که چیزی که متاسفانه خیلی‌ها نمیدونن و طبیعتاً چون الان روایت اصلی صنعت ساعت دست کشور سوئیسه بدون اغراق از انتشار و گسترش این روایت واقعی جلوگیری میکنه. واقعیت اینه که ما این مفهومی داریم در تاریخ ساعت به عنوان مفهوم داچ فورجری، جعل هلندی، که به ساعت‌هایی میگن که در سوئیس ساخته میشد و وانمود میکرد که ساعت جیبی لوکس هلندی یا ساعت جیبی لوکس بریتانیایی یا ساعت جیبی لوکس فرانسویه. و بخش خیلی قابل توجهی از ساعت‌های جیبی که الان حتی در بازار ایران مخصوصا در بازار غرب وجود دارن و به عنوان ساعت آنتیک دارن خرید و فروش میشن و ساعت آنتیک بریتانیایی، ساعت آنتیک فرانسوی هستن، بخش قابل توجهشون جزو ساعت‌های داچ فورجری محسوب میشن و در واقع ساعت‌های فیک سوئیسی هستن که تظاهر میکردن ساعت بریتانیایی یا هلندی یا ساعت فرانسوی یا آلمانی هستن. و میخوام برسیم به سال 1969، به لحظه‌ای که ژاپن یهو خیلی سری تو سرا در میاره. اگه اشتباه نکنم سیکو کوارتز استرون بود، درسته؟ اگه اشتباه نکنم سال 1969 کوارتز بود و وارد بازار میشه و یه قابلیت رقابتی پیدا میکنه و یه سهم عجیب و غریبی رو نصیب صنعت ساعت‌سازی ژاپن میکنه. سوالم ازت اینه که چی شد که سراغ این تکنولوژی سوئیسی ها نرفته بودن تا اون موقع؟ چون خیلی در دسترس تر میکرد ساعت رو، چون هزینه تولید ساعت رو می آورد پایین، میتونست خیلی انبوه تر ساعت تولید بشه اگه اشتباه نمی کنم. البته چی میشه که سوئیس سراغش نرفته بود تا اون موقع؟ خیلی سوال خوبیه.
و اجازه بدید بگم که سوئیس رفته بود سراغش. واقعا اینه که مفهوم ساعت غیر مکانیکی، حالا به طور جزئی تر ساعت کوارتز، چیزی بود که از دهه 30 میلادی در چند کشور امریکا، سوئیس، آلمان، انگلستان و ژاپن به صورت موازی کار رو شروع شد و خیلی لابراتوارهای معروفی در امریکا مخصوصا سوئیس وجود داشتن که داشتن روی مفهوم ساعت کوارتز کار میکردن و ساعت‌های کوارتز استیشنری بزرگ مثل ساعت رومیزی یا ساعت‌های دیواری کوارتز، مخصوصا ساعت کوارتز مطمئنا خیلی دقیقی که برای محاسبات مهندسی و محاسبات نویگیشنال استفاده می‌شدن حضور داشتن از دهه 30 و مخصوصا 40 میلادی. اما کار انقلابی که ژاپن انجام داد و هرگز نمیشه این کارو تقلیل داد و کوچیک نشونش داد، این بود که اولا تونست برای خودش زیر ساخت تولید موومنت کوارتز در مقیاس کوچیک رو فراهم بکنه با سرعت خیلی زیاد و ثانیاً یک پله عقب‌تر تونست مکانیزم ساعت کوارتز رو از اون سازه بسیار بزرگ خیلی سنگین کوچیک کنه و برسونه به اندازه یک مکانیزم و یک موومنت 20 میلیمتری در 4 میلیمتری. و این در دنیای ساعت، اصلا در صنعت ساعت، یکی از بزرگترین دغدغه‌ها در طول تاریخ، نه فقط در قرن 21، این بود که ما چطور کوچیک بکنیم مکانیزم ها رو، چون هر چقدر کوچیک‌تر بکنی طبیعتاً توان قطعات کمتر میشه، به طریق اولاد دقت دماسنج میاد پایین. ژاپن کار بزرگی کرد این بود و جالب بدونی همون موقعی که درست گفتی سیکو استرون، ساعت فوق‌العاده استرون، در 1960 معرفی شد، همون موقع چند کمپانی سوئیسی بودن که برنامه داشتن چند هفته بعد ساعت کوارتز خودشون رو معرفی کنن و این کار هم کردن. اما از اون لحظه‌ای که ساعت کوارتز مچی متولد شد توسط ژاپن، فرصت فوق‌العاده به وجود اومد برای اینکه ژاپن بتونه ابعاد نادیده تر صنعت خودش رو نشون بده دیگه. اینکه چطور بتونه یک خط تولید، یک زیرساخت فناورانه و صنعتی قابل اعتماد و قابل تکیه طراحی و تولید بکنه که بتونه به سریع‌ترین شکل ممکن مقیاس پذیری تولید موومنت کوارتز رو افزایش بده و اونقدر سیکو سر این کارو کرد که میشه این گزاره تاریخی رو من تصحیح بکنم الان برات که کار بزرگ اصلی که سیکو، یا در واقع کار بزرگ اصلی که ژاپن در صنعت ساعت کردیم بود که سریع تونست تولید موومنت کوارتز رو تبدیل بکنه به یک فرآیند ارزون قیمت، وگرنه که ساعت کوارتز رو سوئیس خیلی سریع میشه گفت تا حدی همزمان با سیکو و ژاپن داشت تولید میکرد. دستانداز اصلی برای سوئیس این بود که نمیخواست بپذیره که ساعت کوارتز رو باید ارزون تولید کنه و ارزون باید بفروشه و تا مدت ها سوئیس ساعت کوارتز تولید کرد در همون دهه 70 میلادی و تلاش میکرد اون رو به عنوان ساعت لوکس بفروشه. خب همچنان هم داره این تلاش رو میکنه و تا حدی هم موفقه، اما نتونست از اون بهمن سهمگین دموکراتیزه و ارزون تر شدن ساعت مچی کوارتز که توسط سیکو راه افتاده بود جلوگیری بکنه. و اینم بهت بگم از 1969 که سیکو استرون اولین ساعت مچی کوارتز توسط ژاپن معرفی شد تا انتهای دهه 80 میلادی، یعنی در یک بازه 20 ساله، 83% صنعت ساعت سوئیس بخار شد و از بین رفت. به خاطر همین دیر جنبیدن و همین خرفتی و ازت اجازه میخوام خیلی راحت بگم به خاطر این نخوت و تکبر سوئیسی ها در صنعت ساعت، همون به خاطر تبختر و غرور بوده بیشتر تا خرفتی، چون نمیخواست بپذیره این واقعیت رو که این دیگه بازی من نیست و باید تلاش کنم که خودم با این بازی بزرگ وفق بدم. میخواست با این واقعیت روبرو نشه، اما سیلی سرد حقیقت بالاخره سوئیسی‌ها رو به خودشون آورد دیگه. ما ممکنه بریم پشت ویترین و ساعت‌ها رو پشت ویترین ببینیم و تاریخشون رو این شکلی نبینیم، تاریخشون رو این شکلی بررسی نکنیم که چقدر میشه از روی ظاهر و حتی مکانیزم اون ساعت شخصیت سازندگانش رو تخمین زد. چقدر میشه وقتی شما به یک ساعت ژاپنی نگاه میکنی ممارست و
حیثیت و شرافتی که خرجش کرده اون سازنده ساعت که این ساعت رو برسونه به این نقطه رو تو صفحه اون ساعت ممکنه لمس کنی اگه دقیق تر ببینیش. خیلی جالبه. یعنی ماها آدمایی که عموماً به ساعت صرفاً برای یک ابزار زمانسنجی نگاه میکنیم که ممکنه گاهی رو دستمون باشه و گاهی نه، خیلی بهش دقت نمی کنیم. با این حساب، با این تاریخ غنی، فکر میکنی که سمارت واچ ها، ساعت های هوشمند، در نهایت جای ساعت های مکانیکی رو بگیرن؟ واقعیت اینه که نه، و منطقی هم هست که جای ساعت کلاسیک رو نگیره، چون واقعیت اینه که آرش بیا قبول کنیم اصلا کار دیگه انجام میده سمارت واچ. وقتی که اپل واچ متولد شد 2015 2014 فکر میکنم برای اولین بار متولد شد، میتونیم بگیم که با درصد خطا کم میتونیم بگیم نقطه اوج سمارت واچ اپل واچ دیگه. وقتی متولد شد خیلی ها آرش این نگرانی رو ابراز کردن که وا دیگه تموم شد دیگه، دوره ساعت کلاسیک، ساعت کوارتز که حتما دیگه ساعت مکانیکی دیگه قطعا دیگه کاملا به سر اومد و دیگه فقط ساعت هوشمند و سمارت موضوعیت خواهد داشت، دیگه کسی سراغ ساعت کلاسیک نخواهد رفت. خیلی از این نوحه ها خونده شدن، اما این اتفاق نیفتاد. نه تنها اتفاق نیفتاد بلکه از همون سال 2015 2014 که اپل واچ معرفی شد تا سال بعدش که رکورد فروش رو در مورد ساعت زد، از نظر پولی که جابجا شد حجم صنعت ساعت در دنیا 1.7% بیشتر شد. این نه تنها کوچک نشد بلکه حجم صنعت ترنوور ساعت‌های کلاسیک در دنیا بیشتر شد. این افزایش فقط مال اون سال هم نبود، همینطوری داره بیشتر هم میشه. سهم ساعت‌های کلاسیک در بازار جهانی هر سال داره بیشتر میشه. الان حدود 25 تا 27 میلیارد دلار صنعت ساعت در دنیا ارزش داره و 10 سال پیش این عدد نبود، حدود مثلا 16 15 17 میلیارد دلار بود این عدد. دلیلش هم ساده است به نظر من، کار دیگه ای داره میکنه. سمارت واچ یک گجته، خیلی به نظرم لازمه که یک ریالیتی چک با هم دیگه داشته باشیم. یک گجته که مهمترین ویژگیش اینه که بله کاربری های بسیار داره، اما به اندازه همون کاربری ها عمر مفید هم داره. من سمارت واچی نمیشناسم و منطقی هم نیست وجود داشته باشه که تولید بشه برای اینکه 20 سال کار کنه. سمارت واچ ها یک دوره زمانی دارن که آپدیت میپذیرن و سمج ترین مشتری و کاربر یک سمارت واچ هم بعید میدونم بتونه بیشتر از 10 سال از یک اپل واچ استفاده بکنه. اما دقیقاً برعکس این، ساعت کلاسیک از لحظه اول با این هدف و نیت ساخته میشن که تا چند نسل کار بکنن. این اصلا کاتگوریشون از هم دیگه جدا میکنه با فاصله خیلی زیاد. برای این خاطر به نظرم دعوایی وجود نداره. نکته جالبی اشاره کرد، 10 سال که سمج ترینشون قربون شکل اگه از اولین نسل‌های ساعت هوشمند هم کسی خریده باشه، من بعید میدونم تا 10 سال بتونه نگهش داره، چون تکنولوژی داره میره جلو و خب چون ساعت عملاً یه مولتی تاسکر حرفه‌ای هم هست، اسمارت واچ، و چندین کار رو همزمان با هم انجام میده، نیاز بشر به آپدیت شدن این تکنولوژی باعث میشه که عمر این ساعت براش بیاد پایین و مجبور شه جایگزینش بکنه با مدل جدیدتر. ولی اون ساعت مکانیکی که صرفاً به شما در بهترین حالت ساعت 2-3 جای جهان رو نشون میده و تقویم رو، کاراییش اینه که به شما ساعت رو نشون بده و شما از اون میتونی فقط انتظار داشته باشی که ساعت رو ببینی و خب این باعث میشه که عمر طولانی تری داشته باشه. یکم سوالم شخصیه حامد، وقتی به ساعت نگاه میکنی، به ساعتت نگاه میکنی، چیشو میبینی؟ چی میبینی؟ خیلی سوال خوبیه. آره سوال شخصیه و جواب منم احتمالاً جواب خیلی قابل حدسی نیست. من مسئله کیفیت دارم، واقعا دارم اعتراف میکنم. یعنی دغدغه رو همیشه دارم، در هر چیزی هم فکر میکنم این دغدغه رو دارم، مخصوصا در مورد کالاها و چیزها خیلی این دغدغه رو دارم.
و به نظرم یکی از بزرگترین مشکلاتی که حالا نمیخوام شبیه آدمای پیری که از نسل‌های جدید شکایت میکنن باشم، واقعا نیستم از آدم پیر خوشبختانه هنوز، ولی واقعیت اینه که یکی از بزرگترین مشکلاتی که الان در قرن 21 ما داریم اینه که اونقدری که باید کیفیت رو محور قرار نمیدیم، اولویت قرار نمیدیمش و تبعاتش رو در همه چیز هم داریم میبینیم، در همه چیز بدون اغراق. من ساده است جوابم. اولین چیزی که میبینم در ساعت، یا دست کم اولین چیزی که به دنبالش هستم در ساعت، اینه که چقدر درش بروز پدیده با کیفیت بودن رو بتونم پیدا کنم. و تأکید میکنم این خیلی ارتباط خطی با قیمت اون ساعت نداره. یعنی میتونه تجسم کیفیت باشه یک ساعت، کما که خیلی هم هستن ساعتی که تجسم این کیفیت، این ویژگی در حال فراموش شدن در زندگی آدم ها هستن، اما قیمت زیادی هم ندارن. من واقعا دنبال کیفیتم، نه فقط در ساعت، در مورد خیلی چیزای دیگه. و اون لحظه‌ای که آرش میتونی بروز این کیفیت رو در یک قطعه، در بدنه ساعت، در موومنت ساعت، در بند ساعت، حتی در طراحی ساعت، میشه گفت مخصوصا در طراحی ساعت پیدا کنی و میتونی انگشت اشاره طرفش بگیری و نشون بدی اون کیفیت رو، خیلی لحظه دلگرم کننده ایه. چون در جهانی که همه چی داره دیجیتال میشه و همه چی داره سری دوخته میشه و همه چی روی یک خط تولید خیلی بزرگ و پهناور داره شبیه به هم میشه و هویتش رو از دست میده، تو لحظه که بتونی کیفیت با هویت مستقل رو پیدا بکنی خیلی خیلی لذت بخش. ارتباط جالبی برقرار کردی بین سوالی که ازت پرسیدم با مفهوم ساعت و کیفیت، چون ارتباط پیدا میکنه به سوالهای قبلی که پرسیدم، از این جهت که این جهان درگیر آنتروپی هی داره سرعتش هم بیشتر میشه، جدا سرعت تغییرات داره بیشتر میشه، ولی یه کمی که زوم اوت میکنم میام عقب به جهان نگاه میکنم میبینم که این جهان پرسرعت مواهبی داره، مضراتی هم داره. یکی از مضرات این افزایش سرعت کاهش کیفیت جدا، چون ما ابزاری رو تهیه نمی کنیم که در طولانی مدت ازش استفاده کنیم، چون همه چیز در حال بروز شدنه، همه چیز در حال افزایش کاراییه، در حال چند جانبه شدنه. و این یه مثال خیلی ساده داره، من همیشه این مثال میزنم. دیدی وقتی میخوای بری یه وسیله خونه بگیری و یه وسیله میگیری که 1000 تا کار با هم میکنه، 1000 تا کار با هم میکنه و هیچ کدوم از اون کارها رو به کیفیت یه دستگاهی که فقط همون یه کار رو میکنه انجام نمیده. و خب کماکان بهتره وقتی شما میخواید آب میوه گیری تهیه کنید برید یه آب میوه گیری بگیرید که فقط آب میوه میگیره، نه اینکه 1000 تا کار دیگه هم میکنه. و خب این کم کم از ما جدا شده، چون همیشه ابزار رو تهیه میکنیم با این پیش‌فرض که دیگه 2 سال دیگه داریم میریم یه دونه نوشو بگیریم و بهترشو بگیریم که 1000 تا کار بیشتر هم میکنه. بنابراین شاید حتی برای ما این مفهوم زمان سنجی که تو ساعت بروز و ظهور پیدا میکنه نه تنها از قالب کیفیت تهی بشه، بلکه دیگه به عنوان یک اثر هنری هم نگاش نکنیم، چون به وضوح به نظرم یه اثر هنریه. چجوری بهش نگاه میکنی؟ حتما هم انگلیسی ها یک جمله دارن میگن I couldn't agree more. کاش میتونستیم در فارسی هم بگیم از این بیشتر نمیتونستم باید موافق باشم. ازت اجازه میخوام که در مورد نکته که اول گفتی یک ذره پرحرفی کنم. من یکی از مشکلاتم مثلا با اتومبیل هایی که الان در ایران خیلی استفاده میشن همینه. مثلا در مورد یک ماشین دارم با دوستم صحبت میکنم و میگه خیلی مثلا ماشین پر آپشنیه. من میگم مثلا مشکل همینه، زیادی آپشن داره. وقتی انقدر آپشن داره نمیتونه ماشین خوبی باشه و من ترجیح میدم اتومبیلی داشته باشم که آپشنای کمتری داشته باشم، اون آپشنای کمتری با کیفیت و با اطمینان بیشتری بتونم استفاده بکنم. در همه ابعاد زندگی ما هم این چیزی که گفتی و واقعا حرف طلایی بود خودشون نشون میده.
و من واقعا ناراحت میشم و مشکل من هم نیست. خیلی از کسایی که در دنیای ساعت خودشون علاقه‌مند واقعی به خود ساعت میدونن با این موضوع مشکل دارن. همین که تبدیل شده به یک asset سرمایه گذاری ساعت، این به نظر من واقعا ناراحت کننده است. خیلی از کالاها تونستن در برن، خیلی از حوزه های کالایی تونستن قصر در برن از این سرنوشت ناراحت کننده و محتوم، ولی برای ساعت این اتفاق ناراحت کننده افتاد و خیلی تأسف برانگیزه. خیلی از ساعتایی که در بازار ایران، جهان خیلی فرق خاصی با هم که ندارن، خیلی از ساعتایی که تبدیل شدن به اصطلاح اون پراید سفید، اون چیزی که هر لحظه بشه سریع تبدیلش کرد به پول نقد، ساعتایی هستن که در این فرایند تبدیل شدن به یک کالای سرمایه گذاری، تبدیل شدن به یک شمش طلا، تبدیل شدن به چیزی که سریع بتونن نقد بشن، کاملا هویت و تاریخ و گذشته خودشون رو از دست دادن. مثلا یه ساعت خیلی فوق‌العاده‌ای مثل پاتک فیلیپ ناتیلوس که به خاطر همین تبدیل شدنش به یک کالای سرمایه گذاری قیمتش تورم‌های عجیب غریب رو به خودش دید، الان دیگه کاملا از روح خالی شده در دنیای ساعت. متاسفانه دیگه کسی بهش به عنوان یک ساعت مچی که بسیار ساعت مچی آوانگارد و مهم در تاریخ ساعت بوده نگاه نمیکنه و هر کسی اونو یک دسته $100 میبینه و به نظر من ناراحت کننده است و در دراز مدت هم آسیب‌های خیلی فراوانی این پدیده به صنعت ساعت خواهد زد، کما که همین الان هم داره میزنه. خیلی از کسایی که علاقه واقعی به خیلی از ساعت‌ها داشتن و دارن دستشون کوتاه شده و نمیتونن به اون ساعت‌ها برسن، در حالی که اون ساعت‌ها دارن در یک دایره خیلی کوچیکی از یک حلقه از دلال‌ها دارن دست به دست میشن و هرگز هم وارد کلکسیون یا مجموعه کسی که اون ساعت رو میخواسته نخواهند شد، چون تبدیل شدن به یک asset سرمایه گذاری. این خیلی ناراحت کننده است و نمیدونم هم چطور میشه تا حد این رو تصحیح کرد. من بعضی خودم دارم تلاشم میکنم توی کامیونیتی خیلی کوچیکی که سعی کردم بسازم، اما واقعا حرف درسته. این وسواسی که در مورد آپشن، در مورد کارایی در کالاهای مختلف به وجود اومده به واسطه همین زندگی در این دوره زمانی که ما داریم درش میزیم، این وسواس خیلی جاها برمیگرده مثل بومرنگ و برای خود ما آسیب درست میکنه. ما دیگه کیفیت کاربری رو در مورد خیلی از چیزها از دست دادیم و بیشتر هم از دست خواهیم داد. اون مثالی که زدی در مورد تسلا به نظرم میتونه یک مثال فلگشیپ و پرچمدار باشه تو این بحث. ما بالا بریم یا پایین بیایم، درسته نمیتونیم به شتاب و مخصوصا گشتاوری که یک ماشین الکترونیک تولید میکنه برسیم، اما اون حاله و اون هیبت و اون جذبه‌ای که یک موتور درونسوز داره فکر نمی کنم جایگزین پذیر باشه و مطمئنم که تو هم این فکر رو نمی کنی و با هم موافقی. منم گرایه دارم و شاکیم از این کاربری و فانکشن و آپشن محوری در کالاهای مختلف، مخصوصا در ساعت، چون اصلا فرصت لذت بردن از دنیای ساعت رو از خیلی ها گرفته. اون صدایی که شما از موتور مکلارن میتونی بشنوی رو از تسلا هر چقدر شبیه سازی کنن نمیتونی حس بکنی اون لرزششو، یا حتی صدای تیک تاک ساعت. حتی صدای تیک تاک ساعت که خیلی هم تلنگر آمیز جدن، یعنی یکی از عجیب ترین صداهایی که آدم میتونه بشنوه و به محض شنیدنش تو زمان خودش عمیق شه. خب کم شده این همه ساعت‌های دیجیتال استفاده میکنن اکثرا و میکنیم اکثرا، ولی کافیه یه ذره به تیک تاک ساعت مکانیکی گوش بکنه آدم، جداً گذر زمانو میفهمه. یعنی قشنگ درک میکنه که ببین داره رد میشه ها، داره میره ها. با این حساب پس سلیقه عموم مردم هم تا حدودی میشه گفت دستخوش تغییر میشه دیگه به واسطه بروز و ظهور ساعت‌های دیجیتال. بیا یه ذره راجع به سلیقه و این ذائقه هم با هم بحث بکنیم، چون برخی‌ها فکر میکنن خوش سلیقه بودن یا بد سلیقه بودن ذاتیه، یعنی فلانی خوش سلیقه است، در صورتی که نمیدونم، من به نظرم اینجوری نیست.
بقیده من سلیقه و ذائقه تغییر میکنه، بسته به نیاز، بسته به نگاه، بسته به میزانی که یه آدم عمیق و دقیق میشه در یک چیزی، بسته به دقت، بسته به توجه، سلیقه آدما میتونه دستخوش تغییر بشه. نمیدونم نظر تو در این رابطه چیه؟ حتما باید موافقم. مثلا یکی از موضوعاتی که من از ابتدای فعالیتم توی سوشال مدیا گهگاه بهش اشاره میکردم و همیشه هم دنبال فرصتم که عمیق‌تر بهش بپردازم، همین موضوع سلیقه است. آرش درست میگی. این ادعا که سلیقه یک چیز ذاتیه به نظر من یک فراره و فراریه که در همین 20 سال گذشته مخصوصا در ایران به وجود اومده. ضرورتش نه تنها متغیر و تغییر پذیر سلیقه و ذائقه، بلکه تربیت شدنیه. من خیلی اعتقاد دارم به این که ذائقه و سلیقه آدمیزاد در هر حوزه‌ای میتونه شکل بگیره، میتونه تغییر کنه، میتونه بهتر بشه، میتونه با کیفیت تر بشه و از همه مهمتر میتونه شخصی تر بشه. یکی از بزرگترین مسائلی که من دارم در خیلی زمینه ها اینه که دیگه آدم ها دنبال این که چیزها و امور و پدیده ها رو برای خودشون شخصی کنن ندارن. مثلا یه اصطلاحی که توی 1-2 سال اخیر خیلی هم رایج شده، مثلا فلان لباس خیلی پینترستیه، حتما شنیدی، یا فلان ساعت مدلش اولدمانیه. تعدادی از برچسب ها و تگ ها برای یک سری سیلویت ها و شمایل ها به وجود اومده که آدم ها دنبال اینن که در یک بازه زمانی اونا رو دنبال کنن و در یک فهرست اونا رو تیک بزنن و عضو کلوپی بشن که اون تگ و برچسب روش گذاشته شده. و خب به نظر من خطرناکه. این دقیقاً منتهی میشه به این که در یک مسیری آدم ها بیفتن، فرهنگ عمومی یک جامعه بیفته که در اون مسیر سلیقه تبدیل بشه به یک امر منجمد و غیر قابل تغییر و تبدیل بشه به تابعی از اتفاقات سیاسی و اجتماعی و مخصوصا بحران‌های اقتصادی که اگر ما بخوایم رها کنیم سلیقه شخصی خودمون رو، خیلی راحت در این کوران سریال‌های کره‌ای و ترکی و ماشین‌های چینی و محتوای 20 ثانیه‌ای 30 ثانیه‌ای مبتنی و متکی به آهنگ‌های ترند اینستاگرام، این سلیقه دیگه چیزی ازش باقی نخواهد بود. در یک زمانی میشه گفت به شکل ترسناکی کوتاه ما دیگه تمام اون هویت و شخصیتی که ذائقه خودمون داشت و میتونست داشته باشه رو از دست میدیم اگر بخوایم فکر کنیم به این که سلیقه یک چیز غیر قابل تغییره و یک امر اجتناب ناپذیر تغییرش. به نظر من باید سلیقه رو تربیت کرد و این اصلا به این معنی نیست که من خودم آدم با سلیقه یا خوش سلیقه میدونم. تنها ادعایی که الان دارم و میدونم با هم موافقی اینه که سلیقه رو میشه تربیت کرد و سلیقه رو باید تربیت کرد، چون این عدم تربیت سلیقه در جاهایی از زندگی آدم خودش رو نشون میده که وقتی رخ میدن اون اتفاقات بد یا اون وضعیت‌های بد، آدم براش سوال میشه که چی شد که من این انتخاب اشتباهو داشتم یا چی شد که من در این وضعیت بد افتادم. ممکنه خیلی عجیب به نظر بیاد اما واقعیت اینه که تصمیم‌های کوچیک ما در مورد اینکه در معرض چه مدیا یا چه محصولات فرهنگی قرار بگیریم در طول روز، بعد از این مدت نه چندان بلند اثرات بسیار بسیار ملموس در زندگی ما میگذارن. تردید ندارم که با هم موافقی و تردید ندارم که حرفای خیلی زیادی هم در این زمینه داری. به نظر من حتی خوبه که آدم دست کم آگاه باشه به اینکه فراغت خودش رو با چه مدیایی داره پر میکنه. بله ما هممون به یک اندازه‌ای از ابتذال یا محصول صرفاً سرگرم کننده که سطحی ترین لایه شخصیت ما رو بخواد ارضا بکنه نیاز داریم، اما تا یه جایی بالاخره من فکر میکنم ما هممون یه مسئولیتی در مورد ذائقه و تجربه فرهنگی و هنری شخصی خودمون داریم که باید اون مسئولیت رو بپذیریم و سعی کنیم به شکل درست و مسئولانه تری اون رو ارضا بکنیم. سلیقه قابل تغییره و به نظرم خیلی زود هم میشه تغییر داد سلیقه رو و خیلی میشه گفت راحت هم میشه بهتر کرد سلیقه رو. راحت میشه بهترش کرد
ولی مشروط به این که آدم نظارت بکنه رو سلیقش، آدم نظارت بکنه رو لحظاتش. ببین این موضوعی که راجع به مدیا میگی، من واقعا دیگه انقدر راجع به صحبت کردم که بعضی اوقات مخاطبم به خود من پیله میکنه که تو نکنه مشکل داری که انقدر به این موضوع میپردازی، ولی واقعا دغدغمه. یعنی نمیتونم درک بکنم چی میشه که یه آدم 3 ساعت توی اینستاگرام اسکرول بکنه، توی تیک تاک، و بعد 3 ساعت ازش بپرسی چی دیدی یادش نیاد. کاش اون موقع ساعتم دم دستش باشه که ببینه تو این 3 ساعتی که گذشت دقیقاً چه کردی. و بعد یهو مواجه میشیم با این سیل ترندها که حتی کاربری ابزارها رو برای ما تغییر میدن. یعنی کار به اون نقطه میرسه که راجع به ساعت داریم صحبت میکنیم، بذار من مثال از ساعت بزنم که ساعت آدم‌ها برای ما شخصیت ساز میشه. یعنی کار به این نقطه میرسه که یه نفر نشسته دیگه با این مسائل مضحک مزخرف مبتذل حتما همه روبرو شدن. امروز هم تو این روزها هم که بازارش داغه دیگه، که یه نفر ممکنه گوشیاشو ردیف بکنه توی کادر دوربینش و همینطور به نحوی موبایلشو بگیره دستش که احتمالاً ساعت پر دایمندش معلوم باشه، و این یک سند و مدرکیه برای این که من آدم پولسازیم، من آدم موفقیم. بنابراین تو میتونی به من اعتماد بکنی و بیای پکیج ترید من رو بگیری و در مدت زمان کوتاهی تبدیل به کسی بشی که من شدم و یه همچین ساعتی که چه میدونم $200,000 قیمتشه رو دستت بکنی. و اون لحظه مخاطب به این فکر نمیکنه که این تصویر و این قابی که داره میبینه اگه تنها چیزی که میتونه به شخصیت این آدم رو نشون بده در همین قاب نهفته باشه رفتار این آدمه، نه این ساعتی که دستشه، نه این چیزی که شما تو تصویر داری میبینی. این اصلا برای این دستشه که مفری باشه برای فریب دادن شما. و واقعیت اینه که پذیرفته میشه. یعنی من رنج میکشم از این، فشرده میشم از این موضوع. اگر پاسخ نگیره این کار رو نمیکنه. اگر 1 نفر، 2 نفر، 10 نفر، 100 نفر، 1000 نفر از این موضوع پاسخ نگیرن که این کار رو نمیکنن. بنابراین فکر کنین این ابزار تبدیل میشه به کاربریش عوض میشه و تبدیل میشه به یک سند برای این که من آدم موفقیم. در صورتی که یه مقداری که ازش بیایم بیرون تو جامعه واقعی، نه پشت موبایلمون تردد بکنیم، حتما به این موضوع برمیخوریم، به این دیدگاه از نظر من غلط که آدم‌های ساعت گرون قیمت قسطی میخرن. چی میشه که این اتفاق رخ میده؟ خیلی میشه واقعا ساعت رو در این مورد صحبت کرد و به نظرم گلایه کرد. خب این اتفاق متاسفانه به این خاطر رخ داده که صرف تولید ثروت صرف نظر از هر کیفیت و ویژگی دیگه‌ای تبدیل به ارزش شده دیگه، تبدیل به ارزش ذاتی شده. یعنی هر تولید ثروتی به تنهایی و بدون اینکه اهمیت داشته باشه از چه مسیری و با چه شکلی رخ داده تبدیل به ارزش شده. خب بخش قابل توجهش هم به خاطر وضعیت اقتصادی وحشتناک ماست دیگه. اما به نظرم در نهایت دلیل کافی نیست برای اینکه اینقدر آدم بدون اینکه حواسش باشه و بدون ملاحظه صرفاً برای بروزهای فیزیکی ثروت بخواد موضوعیت و اصالت قائل بشه. این تصویری که ساختی از پکیج فروشی که ساعتش رو مخصوصاً بدون اینکه به روی خودش بیاره طوری گرفته که در کادر دوربین موبایلش بیفته، تصویری که تبدیل داره میشه به یک شمایل کمیک واقعا. یعنی یه جوری داره میشه که اصلا حیرت انگیزه. تعداد کسایی که تو زمینه ترید، تو زمینه هر چیز، واقعا تو هر حوزه‌ای چون این تصویر از خودشون به نمایش میذارن، از تعداد مخاطب‌های بالقوه و بالفعلشون داره بیشتر میشه و خب خیلی ناراحت کننده است. آره دقیقاً مثل یه معنا تو اینو خوب میدونیم، مثل تعداد کسایی که خودشون رو متخصص الگوریتم یا نمیدونم سوشال مدیا میدونن، داره واقعا بدون اغراق از تعداد فعالای سوشال مدیا بیشتر میشه. آره این یک دوره زمانیه که من نمیتونم اون دومینوی اولش رو پیدا بکنم که
چه زمانی خورد زمین و کی اتفاق افتاد زمین خوردنش. اما من واقعا حس میکنم ما در یک دوره هستیم در ایران که ویژگی های عجیب و غریب داره. این دوره‌ایه که حواسها به شدت پرته و دایره توجه آدم همینطوری داره کوتاه‌تر میشه. حتی دوره عصر جهانی اینطوریه، ولی در ایران به خاطر بحران اقتصادی و سیاسی و اجتماعی وحشتناک اثراتش خیلی دردناکتر و بیشتر و خیلی نزدیکتر هم هستن. نمیدونم از کی شروع شد، اما بروز و ظاهر خیلی بدی داره و من اجازه بده خیلی راحت بگم یکی از اولین و اصلی ترین قربانی های این دنیایی که الان داریم میبینیم عزت نفس شهروند ساده ایرانیه دیگه. یعنی اینکه یک نفر به خودش این اجازه رو بده که این اتوریته یا جایگاه داشته باشه که در مورد هر چیزی آدم ها رو کوچیک کنه و بهشون دم دستی ترین و سطحی ترین وعده ها رو بده و اونا رو وادار کنه که احمقانه ترین و ابلهانه ترین انتخابای زندگیشون رو بگیرن. این به نظرم قربانی اصلیش عزت نفسه دیگه و این از بین رفتن عزت نفس خیلی بیش از این که فکر کنیم خودش رو به انها و اشکال زشتر و بدتر در زندگی حتی شخصی آدم نشون میده. پیشنهادت برای نظارت بر سلیقه چیه؟ پیشنهادت به مخاطب چیه؟ نه فقط در زمینه ساعت نیاز به دقت بسیار عجیب و غریبی داره که البته اون هم برام مهمه که ازت بپرسم، حالا میرسم به اونجا که پیشنهادت به مخاطب چیه. ولی تو خودت چجوری سلیقتو کنترل میکنی؟ چون واقعیت اینه که میل به ابتذال داره تا نقاطی. چه شکلی جلوشو میگیری؟ چه شکلی استانداردتو حفظ میکنی؟ مرسی که میپرسی این سالو. اولا واقعا بگم بدون تعارف اصلا من خودمو در این زمینه اصلا هیچ جایگاهی خاصی برای خودم قائل نیستم. صرفا یه آدم معمولی هم که فقط سعی میکنم که حفظ کنم یا حداقل سلیقه یا تلاش کنم برای بهتر شدنش رو. نه میخوام اینو یادآوری کنم. اما مهمترین وجهش حتما مصرف مدیاست. من تلاش میکنم اولا که سبدهای مدیایی مختلف رو به صورت متعادل مصرف کنم. سعی میکنم خودم محدود نکنم به مدیایی که تنها شکل نمایشش در تلفن و موبایله. سعی میکنم بخشی از سبد مدیایی خودم اختصاص بدم به محصولاتی که سردبیری شدن. این به نظر من خیلی مهمه. یکی از بهترین ویژگی‌های سوشال مدیا اینه که تریبون داشتن رو به همه اعطا کرده، اما این فرصت خیلی بزرگ و خیلی مهم و خیلی انسانی یه آسیب رو هم ناگزیر با خودش داشته، این که تقریبا دیگه هیچ کدوم از محصولات فرهنگی و مدیایی که ما ببینیم سردبیری نمیشن. یعنی از فرایند سردبیری و از فیلترهای مختلف رد نمیشن. من فکر میکنم بهترین توصیه دوستانه به عنوان دوست خیلی کوچیک که میتونم بکنم اینه که بله، تماشای ریل های اینستاگرام خیلی لذت بخشه چون دوپامین آنی رو به ما میده، ولی حتما بخشی از مدیایی که در طول هفته و چه بهتر در طول روز مصرف میکنیم مدیای سردبیری شده باشه. مدیای سردبیری شده هم یعنی مدیایی که توسط یک نفر و بدون هیچ فیلتر و الکی تولید نشده. حالا این مدیا میخواد به هر جریانی نسبت داشته باشه، ربطی نداره، فرق نمیکنه، میخواد راست باشه، میخواد چپ باشه، میخواد اصلا سیاسی باشه، فرهنگی باشه، هرچی، یه چیزی باشه که مجموعه ای از آدم ها که خودشون رو در اون زمینه متخصص میدونن اون مدیا رو تولید کرده باشن، نه فقط یک نفر. این ممکنه خیلی حرف انتزاعی باشه، اما در طول زمان من جواب قابل قبول و قابل دفاعی از این استاندارد شخصی خودم گرفتم که فراموش نکنم که خوندن مجله مهمه، نه به خاطر اینکه مجله متعلق به یک سازمان، یک مؤسسه یا یک ارگانیزیشنه که باز متعلق به یک سرمایه‌دار دیگه است، نه، به این خاطر که مجله
محتواش رو مجموعه‌ای از آدم‌ها تولید میکنن که روی کیفیت کار همدیگه نظارت دارن میکنن. این بزرگترین ویژگی و مهمترین ویژگی سرنوشت سازیه که به نظر من یک مدیا سردبیری شده داره. با همدیگه دعوا میکنن، کلی تقلا و کوشش دارن، یکی یک ایده میده اون یکی میگه بده، یک آدم با تجربه تر اون بالا نشسته که میگه این کار نمیکنه یا این کار میکنه، مجموعی از آدمای متخصص تر بالاتر از آدمای با تجربه نشستن و دارن کمک میکنن که خروجی نهایی با کیفیت تر باشه. اگر بخوام خیلی خلاصه بگم همین، به نظر من مدیا سردبیری شده رو حتما در سبد محصولات فرهنگی که استفاده میکنیم قرار بدیم. گفتی حرف انتزاعی، بذار من یه سوال انتزاعی ازت بپرسم. اگه قرار بود برای شخصیت تاریخی، یه شخصیت تاریخی، سیاسی، نمیدونم هرچی، یه ساعت درست بکنی، برای کی این کارو میکردی و چه ساعتی درست میکردی؟ خب با چه سوال قشنگی، خیلی خوشم اومد. من فکر میکنم احتمالاً برای امیر کبیر یک ساعت دوست داشتم بسازم، اما چون نمیخوام جواب دم دستی بدم واقعا باید بهش فکر کنم که چه ساعتی باشه. ببین خودم نمیتونم بسازم، یعنی کارم این نیست، اما یکی از مدل های پاتک فیلیپ هست که دوست داشتم اونو بهش هدیه بدم. به نظرم آدم جالبی بود. من خیلی به عنوان یه آدم عادی که گاهی وقتا به صورت خیلی آماتور مخاطب تاریخ هست، خیلی آماتور، خیلی ملاحظه و وسواس در مورد خوب بودن یا بد بودن در شخصیت تاریخی اصلا ندارم. خیلی بیشتر میزان اثرگذاری و کیفیت اثرگذاری برام خیلی جالب و با موضوعیت بوده همیشه. به نظرم آدم خیلی مؤثری بوده و فکر میکنم خیلی کاریزمای بالایی داشته. کنم به نظرم کاریزما چیز جالب و سوال برانگیزیه. خب پیچیدگی شخصیتی زیادی هم داشته، لزوما آدم خوبی هم نبوده. فکر کنم میشه گفت در یک روی کرده اصلا آدم خوبی نبوده، اما آدم با کاریزمایی بوده که به شکلی از زمان خودش جلوتر بوده و کارهایی کرده. آدم جالبی بوده و این آدم جالبی که لزوما آدم خیلی خوب و اسلحی هم نیست، به نظر من ویژگی که یه برند خوب ساعت هم باید داشته باشه. یه برند خوب ساعت، خیلی حرفم ممکن انتزاعی باشه، ولی برند خوب ساعت برندی که کاراکتر خودش رو داره، تا جایی که میتونه از زمانه خودش جلوتره، اما این جلوتر بودن اونقدر نیست که بخواد احمقانه باشه. برندیه که کیفیت خودش رو حفظ میکنه، تحت شرایطی از اصول صنعتی و فنی و تکنیکی خودش کوتاه نمیاد، اما دیگر تجربیات خیلی براش مهم نیست که بقیه چه فکر میکنن و همون چیزی رو تولید میکنه که فکر میکنه به کاراکتر و هویت خودش بیشتر سازگاره. ساعتی که بهش قرار بود هدیه بدی ضد آب بود؟ نه راستش نه. من پیشنهاد میکنم اگر میخواستی بهش هدیه بدی یه ساعت ضد آب بهش هدیه میدادی که حداقل اگه خودش از حمام فیلم بیرون نیومد ساعت بمونه. خیلی نکته خوبیه. بذار به سوالات انتزاعی ادامه بدیم چون پاسخات خیلی جالبن. اگه ساعت ها میتونستن داستان زندگی صاحبشون رو روایت بکنن، ساعت هیتلر فکر میکنی چی میگفت؟ عجب. خب خیلی یکی از اون اتفاقای عجیبی که به نظر من اول عرایزم گفتم، با اینکه خیلی مقیاس بزرگی داشتم و خیلی بیشتر از مقیاس خودش روی تاریخ اثر گذاشت، اون جنایتایی بود که هیتلر کرد که هولوکاست بود. من جز اون کسانی نیستم که میدونم جریانی همیشه وجود داشته مبنی بر این که بخشی از ابعاد شخصیت هیتلر رو تحسین بکنم و با یک آدم موثر. من اصلا از این نگاه ندارم، به نظرم یه آدمی بود که آدم بدی بود به همین سادگی. ولی ساعت هیتلر به نظر من چیزی که میخواست، تعارف نداریم، به نظرم ساعت هیتلر چیزی که میخواست این بود که جلو نره و کار نکنه. خیلی قبل تر از اینکه خیلی اتفاقات بد بیفتن اصلا تواناییش رو برای تحقیق به زبان از دست بده. اگه خودت میتونستی از ساعتت یه سوال بپرسی ازش چی میپرسیدی؟
احتمالاً میپرسیدم که آیا همونقدر که من از پوشیدنش لذت میبرم اون هم از پوشیده شدن توسط من لذت میبره یا نه. من واقعا اعتقاد دارم اشیا روح دارن. خیلی حرف منطقی نیست، اما به نظرم اشیا روح دارن و بعضی مدتی کاراکتر و شخصیت صاحبشون رو به خودشون میگیرن و من معتقدم که باید با اشیا، مثلا با چیزی مثل ساعت مچی، باید با یه میزانی از احترام برخورد کرد، چون داره ارزشمندترین دارایی من رو بهم نشون میده. برای همین همونطور که نظر خودم در مورد ساعتم خیلی مهمه، فکر کنم نظر ساعتم هم در مورد خودم مهم باشه. من فکر میکنم اگه ساعت تو زبون در بیاره قطعا بهت میگه اینقدر سر تو کار من نکن، من خوشم نمیاد دارم میچرخم اینقدر صبح تا شب، حواست به کار من راست باشه. میگی واقعا. اگه میخواست خیلی بدون تعارف باشه این کارو میکرد، میگفتش که اینقدر در پشت منو باز نکن، بذار کارم انجام بدم دیگه. آفرین. به نظر طراحی دایره وار یا مربعی و حال طراحی بسته برای ساعت طراحی هوشمندانه‌ای بوده؟ به نظرم بیشتر از اینکه هوشمندانه باشه طراحی بوده که کار کرده. ببین الان از زمانی که ساعت مچی تبدیل به یک چیز موجود شد، یعنی تبدیل به چیزی شد که تولید شد و مخاطب پیدا کرد و وجود داشت و فروخته شد و آدم ها دارن استفاده میکنن، دقیقا 120 سال میگذره. 1904 بود که اولین ساعت مچی با این تصویری که من و تو از ساعت مچی داریم به وجود اومد. و از قضا اولین ساعت مچی که دارم میگم یک ساعت کارتیه بود که مربع بود، دایره‌ای نبود. اما دلیل اصلی که ما الان داریم ساعت ها رو به صورت دایره‌ای میبینیم، اگر از نظر تاریخی بخوایم نگاه بکنیم و تعویل کنیم و بریم به نقطه اولیه و ابتداییش، این بود که ساعت های جیبی چون دایره‌ای بودن. ساعت جیبی هم به این دلیل دایره‌ای بودن که وقتی تو جیب قرار میگیرن در یک زاویه خاص لزوما نشینن توی جیب و بشه در زوایای مختلف، در وضعیت‌های مختلف ساعت رو راحت در جیب قرار داد. چون همین تغییر زاویه، اگر میخواست زاویه همیشه یکسان باشه، میتونست روی دقت ساعت تاثیر بذاره. چرا اینو میگم؟ چون که اولین ساعت‌های مچی روی زمین ساعت‌های جیبی بودن که به بالا و پایینشون دوتا لاگ اضافه شد و بهشون بند چرمی یا زنجیر اضافه شد و روی دست بسته شدن. من فکر میکنم یک ویژگی حتما در شمایل دایره‌ای هست که حفظ کرده جایگاه خودش رو، و اون ویژگی هم اینه که فکر میکنم جاذبه و دافعه کمتری برمیانگیزه. اولا که از نظر هنری میدونیم که یه مقدار آرامش بخشه شکل دایره، از طرف دیگه جزء اشکال هندسیه که آدما کمتر باهاش مشکل دارن. داریم جفتمون در مورد یک چیز انتزاعی صحبت میکنیم، پس اشکالی هم نداره انتزاعی جوابشو بدم. طبیعتا شکل مثلث ممکنه اونقدر برای همه قابل قبول نباشه که مربع هست، و از طرف دیگه طبیعتا شکل دایره قطعا از مربع و حتما به طریق اولاد از مثلث هم قابل قبول تره. شکلیه که قابل پذیرشه و در ناخودآگاه آدم فهمیدنش و محاسبه کردن و پروسس کردنش انرژی کمتری میخواد. به نظر من دلیل اصلیش اینه. اینکه کاربردی تره و کار کرده رو موافقم، چون اصلا اساساً باید حتما یک سیکل بسته‌ای براش درست میشد که کار بکنه. میشه این گونه هم تعویلش کرد، تفسیرش کرد که حداقل وقتی به صفحش نگاه میکنیم و این زمان در یک دایره میچرخه، میتونه به آدم نشون بده که به هر حال در یک دایره هم اسیر هست. واقعیت اینه که آفرین. آره من ازت کمک میگیرم از حرفی که زدی و درست هم میگی، چون که کاملا حرف درسته، چون که اصلا تحقیقات و مطالعاتی انجام گرفته در مورد این که چرا ساعت عقربه‌ای مخصوصا توسط سازمان‌های نظامی در جهان وقتی میخوام برای پرسنلشون ساعت سفارش بدن مورد ترجیح واقع میشه. به خاطر که خیلی ساده خوندن زمان برای مغز آدمیزاد وقتی که نسبت‌ها توسط عقربه در یک صفحه دایره شکل نشون داده میشن، زمان کمتری میبره. یعنی انرژی ذهنی و انرژی پردازش ذهنی کمتری از آدم
مصرف میکنه، وقتی آدم خیلی کوتاه یک نظر به یک نگاه میندازه به صفحه ساعت خودش که به صورت آنالوگ داره زمان رو نشون میده. این یه چیز اندازه‌گیری شده و تحقیق شده و تایید شده است. کاش میشد یه مکانیزمی درست کرد که البته خب حداقل تا الان امروز شدنی نبوده، بعیدم میدونم شدنی باشه، که زمان رو به شکل خطی نشون بده. میدونی این یکی از ضعف‌های این دایره وار بودن طراحی ساعت اینه که آدم واقعا این نمیدونم چقدر هست اینی که میگم یا نه، ولی گویی واقعا این امر به آدم مشتبه میشه که زمان میتونه تکرار شه. این لحظاتی که از دست میره واقعا تکرار میشه. ساعت رو نگاه میکنه، خب امروز از ساعت 12 ظهر میگذره، فردا هم خب از 12 ظهر میگذره و اون ساعت رو مجددا به همون شکل در صفحه ساعتش میبینه و این امر رو انگار واقعا به ما مشتبه کرده که همچین خیلی هم اتفاق ویژه‌ای نمیفته وقتی 1 ثانیه میگذره، 60 ثانیه بعد این عقربه دوباره همونجا قرار میگیره. ولی اگر واقعا به شکل خطی می بود، یعنی واقعا میشد که خطی باشه، آدم با ترسناک بودن مفهوم زمان بهتر آشنا میشد. این که داره میگذره و داره رد میشه. واقعا من از این منظر بهش فکر نکرده بودم، ولی خیلی حرف جالبیه و درست هم میگی. من از حرفت کمک میگیرم و میگم که شاید اصلا به همین خاطره که اصرار داره میشه که ساعت‌ها همچنان به همین شکل ساخته بشن، چون اگر آدما با واقعیت این خشونت و حقیقت گذر زمان بخوان اونطور خطی و اونقدر واضح مواجه بشن، شاید خیلی معذب بشن و خیلی اذیت بشن. اگه قرار باشه یه ساعتی بسازی که به جای دقیقه و ساعت با احساسات و لحظات کار بکنه، چه شکلی میشه؟ کاش میشد ساختم چه ساعتی. و برای ما که در ایران زندگی میکنیم احتمالا ساعت خیلی پر استهلاک هم میشد، البته چون ترس و اضطراب و هیجان و نگرانی هایی که یه شهروند میانگین و متوسط ایرانی داره در طول زندگی روزمره‌اش تجربه میکنه اونقدر زیادن که این ساعت حداقل هرگز نمیخوابید و انرژیش تموم نمیشد، چون از احساسات و هیجانات و حال همیشه در لحظه حساس کنونی بوده احتمالاً. آره همیشه همینطوری بود و هیچ وقت نمیخوابید این ساعت، چون هیچ وقت انرژی کم نمی آورد، چون داشت از احساس و هیجان آدمیزاد انرژی میگرفت. اما دوست دارم بیشتر به این فکر کنم که اگه قرار بود ساعتی بسازم که قرار از احساسات من انرژی بگیره و احساسات من رو نشون بده، چه جور ساعتی میتونه باشه. امیدوارم ساعتی می بود که با نوسان‌های کمتری حرکت کنه، با این که البته زندگی بدون هیجان خیلی غیر قابل تحمل میشه، اما در نهایت هیچی جای آرامش رو نمیگیره دیگه. فکر می‌کنم با موافق باشی. اگه ساعتی وجود داشت که میتونست آینده رو پیش بینی بکنه، دستت میکردی یا نه؟ یا ترجیح دادی از آینده بی خبر بمونی؟ خیلی سوال خوبیه. اول خودت جواب بده به منم میگم. نه، من دستم نمیکردم. منم همینطور. من دستم نمیکردم چون اولین چیزی که احتمالاً در آینده من نشون میداد زمان مرگمه و من ترجیح میدم، نه برای اینکه میترسم یا نمیخوام ببینمش، اتفاقا انتظارش رو هم میکشم، ولی من همیشه تو محدودیت دوست دارم کار بکنم. خب چون تجربه نزدیک به مرگ داشتم و این مرگندیشی از اون موقع چیره شده به من که من همیشه بهش فکر میکنم، باعث میشه واقعا همیشه احساس بکنم که وقتم تنگه و صدمو میذارم و سعی میکنم که چیزی که میخوام رو با بهترین کیفیت به نتیجه برسونم و وصلش نکنم به فردا و فردا و فرداهای دیگریش. و این منو میترسونه اگر آینده رو به من نشون بده و به من بگه خط پایانم کجاست. یکی این که ممکنه منو کرختم کنه اگر خیلی اون خط پایان دور باشه، یکی این که ممکنه خیلی مضطربم بکنه با این همه کاری که تو ذهنم مونده و ممکنه اون خط پایان نزدیکم باشه. اولا که خیلی سرمایه بزرگی این مرگندیشی و مرگ آگاهی که داری. خیلی وقتا میتونم
حسادت کنم به این توانایی، چون خیلی سرمایه بزرگیه و خیلی میتونه با آدم کمک کنه. محبت داریم. با کاملا موافقم. ممکنه خیلی مدعیانه باشه این حرف، اما منم اگر همچین ساعتی وجود داشت نمیپوشیدمش، چون با تمام سختیاش که ما میدونیم چقدر میتونه زیاد باشه و چقدر میتونه فرسوده کننده و خسته کننده باشه، به نظر من همین که نمیدونیم قرارش اتفاق بیفته بخش اصلی ماجراست و جذابیت اصلی ماجراست. آره، اگر از دو حالت خارج نیست، یا اون زمان مرگ خیلی نزدیکه که قطعا دونستنش ما رو افسرده میکنه و جلوی خیلی از کارا رو میگیره، یا خیلی دوره که همونطور که به درستی گفتی ما رو حتما خرفت میکنه و ما رو در مورد چیزایی مطمئن میکنه که اگر اونا رو ندونیم زندگی خیلی جالب تری خواهیم داشت. اگه فقط یه دونه از این ساعت باشه، فقط دستت نمی کنیش و میذاری کسی دیگه ای دستش کنه، یا میشکنیش؟ نه، اگه اینطور باشه سعی میکنم خیلی صادقانه جواب بدم. اگر فقط یک دونه ازش باشه، نه، اون فرصت دونستنش رو به کس دیگه نمیدم. راستش اگه قرار باشه خودم استفاده نکنم، نمیذارم کس دیگه هم استفاده کنه. اگه قرار بود یه ساعت بسازی که نه فقط زمان رو نشون بده، میدونم دیگه خیلی انتزاعیه، ولی پاسخت خیلی پاسخ جذابی میتونه برای من باشه به عنوان آدمی که خیلی دقیقه. اگه قرار بود یه ساعت بسازی که نه فقط زمان رو نشون بده، بلکه کیفیت سپری شدن زمان رو هم نشون بده، چه معیاری برای کیفیت زمان انتخاب میکردی؟ فکر میکنم میشه گفت بهترین سوالیه که میشه پرسید و مرسی ازت که این سوال پرسیدی. بهترین معیار برای کیفیت سپری شدن زمان به نظر من اینه که آدم در موقعیتی باشه که بتونه راحت تر خود واقعیش باشه. یکی از بزرگترین ترس های من اینه که در جهانی زندگی کنم که از اینکه خود واقعیم باشم به هر دلیلی بخوام فرار کنم، اجتناب کنم یا بترسم. اصلا موضوعی نیست که اون خود واقعی چیه، چه ویژگی هایی داره یا چه ویژگی هایی نداره. مهم اینه که به نظر من که آدم واقعا معمولیم، مهمترین فضیلت آدم اینه که بتونه خود واقعیش باشه. یعنی هر چیزی که هست نزدیکترین حالت به نسخه واقعی خود واقعیش باشه. هر موقع که من بتونم طوری زندگی بکنم که خوشبختانه الان میتونم، که به خود واقعیم نزدیکتر باشم و نقاب‌های کمتری داشته باشم و با ترس کمتری، با ملاحظه کمتری چیزی که واقعا هستم و میخوام رو نشون بدم و براش تلاش کنم، به نظرم اون ساعت داره در بیشترین صحت و سلامت و دقت ممکن کار میکنه. این ازت از بقیه ممکنه نپرسم چون حواسشون ممکنه به این موضوع نبوده باشه، ولی قطعا میدونم که احتمالاً تو حواست به این مسئله بوده، برای همین ازت میپرسم. تو مهمترین لحظه زندگی تو الان، که اگر خیلی شخصی هم هست نیازی نیست حتی بگی که چه لحظه‌ای بوده، چه ساعتی دستت بوده؟ مهمترین لحظه زندگیم همین ساعتی که الان دستم بوده. یک ساعت کاسیو جیشا که ساعت ساده‌ای هم هست. حتما از نزدیک خواهید دیدش که ساعت دیجیتاله از قضا و من خیلی دوستش دارم و ساعتی که از قضا خیلی تاریخ و سابقه جالبی هم داره به عنوان یک مدل ساعت، چون در صنعت ساعت مدل مهمی بوده. اما آره، من این ساعت رو خیلی دوست دارم و باش خاطرات زیادی دارم. اگه قرار بود بنا به حادثه‌ای که قاعدتاً این شکلی هم هیچ وقت رخ نمیده ولی مفروضه برای من که رخ بده، همه برندهای ساعت ناپدید بشن از روی کره زمین، بتونی یکیشون رو نجات بدی، کدوم رو نجات میدی و چرا؟ چه سوال فوق‌العاده‌ای و واقعا آرش کمن کسایی که همچین سوالی بپرسن.
به سوالت وفادار میمونم و فقط یک برند رو میگم. اگه قرار بود فقط یک برند رو نجات بدم، رولکس رو نجات میدم. چرا؟ خب یکی از مشکلات بزرگی که پیش اومد که قبلا بهت گفتم کمی زودتر، این که خیلی از ساعتایی که تبدیل شدن به کالای سرمایه‌گذاری دیگه وجوه و ابعاد دیگه شون از یادها رفت و دیگه کم رنگ شد و کسی دیگه بهشون توجه نمیکنه. طبیعتا رولکس یکی از اون ساعت‌ها. خیلی ها فراموش کردن و دارن فراموش میکنن به خاطر وضعیت که در مارکت داره رولکس، که رولکس چه برندیه. برند خیلی مهمیه رولکس و ممکنه همه یه مدل هاش هم با سلیقه شخصی من سازگار نباشه، اما به عنوان یک کمپانی ساعت سازی یک ویژگی بسیار بسیار با ارزش داره کمپانی رولکس که با این کمیت و کیفیت در هیچ کمپانی دیگه نیست. نمیگم اون ویژگی وجود نداره، با این کمیت و کیفیت در هیچ کمپانی دیگه نیست. و اون ویژگی اینه که رولکس همیشه مأموریت ذاتی و محوری و اصلی خودش رو بهش وفادار میمونه و هرگز فراموش نمیکنه. یک مأموریت همیشه داشته رولکس و اون مأموریت این بوده که ساعت کاربردی جان سخت، به اصطلاح تول واچ بسازه. یعنی ساعتی که بتونه نقش ابزار زمانسنجی به معنای واقعی عبارت ابزار زمانسنجی رو ایفا بکنه. و در این 119 سالی که از زندگیش به عنوان یک برند میگذره همیشه به این مأموریتش وفادار بوده و میشه گفت هر کاری هم که نکرده، هر کاری که برای خیلی از مخاطبان خودش سوال بوده که چرا رولکس انجام نمیده و اگر انجام بده موفق میشه و حالا که انجام نمیده داره یه اتفاق بد براش میفته یا هر چی، فقط و فقط به خاطر وفاداریش به همین کور اصلی برندش بوده که من میخوام تول واچ با کیفیت بسازم. حالا این تول واچ در یک دوره زمانی لاکچری و لوکس محسوب نمیشه، در یک دوره زمانی یک ساعت لاکچری محسوب میشه مثل الان. همیشه به این اصلیش وفادار بوده و برای من این خیلی فضیلت مهمیه، مخصوصا در یک کمپانی ساعت سازی. از نگاه تو به ساعت و صنعت ساعت سازی، من فقط ساعت سازی دریافت نمی کنم. اون پروسه‌ای که پشت صنعت هست، اون یعنی از لحظه‌ای که یه دیزاینی حتی به ذهن اون دیزاینر برای طراحی اون ساعت میفته تا لحظه ساختش، اگر مکانیکی این گیربکسی که این شکلی داره کار میکنه برات مهمه و یه حیثیت داره برات. خب سوالم اینه که اگر یه روزی پرینترهای سه‌بعدی بتونن با دقت خوبی این کار رو بکنن و یک ربات ساعت بسازه با همون دقت بلکه بیشتر، حست به اون ساعت چیه؟ خیلی سوال خوبیه و بیشتر از اینکه خوب باشه سوالی که نمیشه ازش فرار کرد، چون حتما داری به اون سمت میری. در نهایت میزان اثرگذاری و نقشی که انسان‌ها در تولید یک ساعت دارن ارزش نهایی اون ساعت رو مشخص میکنه. در دنیای ساعت و در خیلی از کالاهای دیگه یه عبارتی وجود داره به نام نفر ساعت که خب حتما همه میدونن یعنی چی. تعداد نفر ساعت هایی که برای تولید هر ساعت هزینه شده یکی از مهمترین و اصلی ترین فاکتورهای تعیین قیمت و ارزش اون ساعت. یک ویژگی خیلی خوب ساعت به عنوان ابزار زمانسنجی داره که تا حد قابل توجهی از صنعت ساعت در برابر خیلی از آسیب‌ها مراقبت میکنه و مراقبت کرده و اون اینه که در نهایت ساعت یه ابزاره، یک کالاییه که هر چقدر این هدف و این وظیفه رو خوب و دقیق و درست انجام بده یا نده فرقی نمیکنه. چیزی که مهمه اینه که ساعت یه کاری میخواد انجام بده، میخواد زمان رو نشون بده. حالا مهم نیست با چه دقتی و مهم نیست با چه پیچیدگی. تا وقتی که ساعت چنین مأموریت و وظیفه‌ای داشته باشه و در حداقلی ترین حالت ممکن هم این وظیفه‌اش رو انجام بده، به نظر من با تقریب بالایی میشه گفت از این جریان‌های صنعتی و علمی به سلامت عبور خواهد کرد. چون
ما بالا بریم یا پایین بیایم، در نهایت اون چیزی که قرار خروجی این مسیر صنعتی آدمیزادی یا مسیر صنعتی هوش مصنوعی باشه، یه کالاییه که من و توی مشتری باید حاضر بشیم اون رو بپوشیم دور مچ دستمون و یه حداقل کارکرد داشته باشه، حداقل قابل تکیه بودن داشته باشه و ما بهش تکیه کنیم. اگر به اون نقطه رسید که خب به نظر من باکی نیست، چون همون موقع هم قطعا تردید نکن طوری که جهان ساعت باش کنار میاد اینطوریه که خب بخشی از ساعت‌ها رو هوش مصنوعی و ربات‌ها تولید میکنن که قیمت کمتری دارن و فقط همون وظیفه نشوندن زمان انجام میدن. بخش خیلی قابل توجهی از ساعت‌ها هم وجود دارن که آدم‌هایی که استادکاران تنها در کارگاه خودشون هستن دارن میسازن و براش زمان میگذارن. اون موقع تنها فرق اساسی که با الان خواهد کرد اینه که قطعاً قیمت و ارزش ساعت‌هایی که انسان‌ها در تولیدشون نقش دارن خیلی خیلی بیشتر از الان خواهد بود. مثل همون اتفاقی که در مقیاس کمتر الان داره در نسبت با 100 سال پیش میفته. اومگا اسپید مستر چه ویژگی داشت که رفت به آپولو و رفت به ماه؟ رقابتی شکل گرفت وقتی که ناسا دنبال یک ابزار زمانسنجی استاندارد سازی شده برای ماموریت‌های انسانی خودش به فضا بود. خب فراخوانی داد و تعداد از برندها شرکت کردن. تو این برندهایی که شرکت کردن خب اومگا بود، رولکس بود و لونژین بود. لونژین همراه با یک کمپانی ساعت دیگه به نام ویتنار شرکت کرد در این رقابت. 3 تا ساعت اصلی در این رقابت شرکت کردن و برای هر کدوم از 2 ساعت دیگه یک اتفاق رخ داد. برای لونژین ویتنار اتفاقی رخ داد این بود که دقتش رو خیلی به سرعت از دست داد و رولکس کرونوگرافی که در اون رقابت بود، کریستال ساعت پرید بیرون از توی ساعت به خاطر تفاوت فشار و تنها ساعتی که با دقت کار کرد و تونست بمونه و از حیثیت خودش، از حیثیت مهندسی و فنی خوش دفاع کنه، اومگا اسپید مستر بود. خب این خیلی اتفاق بزرگی بود دیگه. داریم در مورد یک کرونوگراف صحبت میکنیم کاملا مکانیکی بود. اونقدر مکانیکی بود که حتی اتوماتیک هم نبود، یعنی باید با دست به صورت روزانه کوک میشد و ساعتی بود که میتونست نوسان‌های دمایی خیلی خیلی اکستریم و زیاد رو تحمل کنه. ساعتی بود که در هر شرایطی فضانورد میتونست ازش استفاده کنه. ساعتی که همونقدر که در روی زمین در این فشار متناسب با سطح دریا دقت داشت، همون قدم در کاکپیت سفینه بتونه دقت داشته باشه و همون قدم بتونه ساعت ماه دقت داشته باشه. تنها ساعتی که از قضا شرکت کرد در این رقابت و تونست از پس لونژین و هیولای مثل رولکس هم بر بیاد، اومگا اسپید مستر بود و واقعا نوش جون اومگا. یعنی انقدر این دستاورد بزرگی بود، هم برای بشر رفتن به ماه و هم برای کمپانی اومگا دستاورد بزرگی بود که به نظر من به رغم اون چیزی که خیلیا از اومگا شکایت میکنن که داره زیادی استفاده میکنه از سفر به ماه به عنوان متریال مارکتینگ، به نظر من میشه گفت که نوش جانش، چون ساعتی ساخت که در یک جهان دیگه قابلیت زنده موندن داشت. اونقدر دستاورد مهمی بود که برای من شخصا از بین 200 سوالی که جدا کرده بودم و سعی بکنم فیلتر کنم ازت بپرسم، اینو پرسیدم که البته دست نیل آرمسترانگ نبود اگه اشتباه نکنم، اون گذاشت ماژول قمری باز آلدرین با خودش برد، درسته؟ ساعت اون ساعت اصلی که ما به عنوان ساعت رفت رو کره ماه میشناسیم ساعت باز آلدرین بود. بله. فکر می‌کنی این دیگه خیلی عجیب ممکنه بشه چون آینده پژوهی نیاز داره، ولی میخوام نظرتو بدونم. اومگا رفت ماه، فکر می‌کنی کدوم ساعت رو سطح مریخ فرود بیاد؟ به احتمال زیاد شانس خود اومگا از همه بیشتره، چون همین الان هم برند اصلی که با ناسا قرارداد داره برای سفرهای انسانی خارج از اتمسفر زمین، برند اومگا است. کمپانی دیگه با سازمان‌های فضایی دیگه در کشورهای دیگه قرارداد دارن، حتی سیکو قرارداد داره، کاسیو قرارداد داره، برایتلینگ قرارداد داره، اما همچنان با وجود اینکه اسپیس ایکس انقدر موضوعیت و اهمیت و جایگاه پیدا کرده در سفرهای فضایی، همچنان هم سازمان اصلی فلگشیپ فضانوردی جهان ناساست و برند اصلی که ناسا داره باش کار میکنه اومگاست. من فکر میکنم شانس اومگا همچنان از همه بیشتر باشه. به عنوان سوال آخر ازت میپرسم، من 2 ساعت با هم صحبت کردیم، میتونم 222 ساعت دیگه هم باهات صحبت بکنم و لذت ببرم. باعث افتخارم.
خیلی جذاب بود برام. سوال آخر که میخوام ازت بپرسم اینه که اگه فقط این امکانو داشتی که تو یه قابلیت به ساعت اضافه بکنی، به ساعت مچی یه قابلیت اضافه بکنی، چه قابلیتی اضافه میکردی؟ خیلی روی زمین و فیزیکی جواب میدم، چون خیلی دغدغه زیاد دارم در این مورد. طبیعتا من به نظر من مهمترین قابلیتی که ساعت مچی بایدم بهش برسه و به نظر من هم خواهد رسید اینه که نیازش به مینتیننس یا سرویس دوره‌ای کمتر بشه. این اتفاق افتاده تا حد زیادی، تا حدی افتاده. مثلا 50 سال پیش ساعت‌های مچی واقعا لازم بود که هر 2-3 سال یک بار سرویس بشن. فرقی هم نمی‌کرد که چه مکانیزمی داشته باشن، چقدر پیچیده باشن یا چقدر ساده باشن. الان صنعت ساعت خودش رو تونسته به جایی برسونه که این 2-3 سال تبدیل شده به 7 سال، 8 سال، 9 سال تا 10 سال. و از قضا یکی از بزرگترین نقطه های ایجاد آسیب پذیری برای ساعت همین سرویس های دوره‌ای هستند. با اینکه اتفاقی که ضروریه و باید اتفاق بیفته، باید رخ بده، اما به این خاطر که تعداد ساعت ها همیشه از تعداد تکنیسیان هایی که به اندازه کافی خبرن بیشتره، بخش بزرگی از اتفاقات بعدی که برای ساعت ها میفته در همین سرویس های دوره‌ایه. از طرف دیگه یکی از چیزایی که من به عنوان یک علاقه‌مند و دوستدار واقعی دنیای ساعت اینو میگم، یکی از چیزهایی که به ساعت‌های مچی کلاسیک کمک میکنه که موضوعیت خودشون رو به عنوان یک ابزاری که اهمیت داره در زندگی روزانه مردم و کار میکنه و میشه بهش تکیه کرد، اینه که اون ساعت به معنای واقعی کلمه قابل تکیه باشه و بتونه یه ابزار باشه. یعنی همونطور که اسمش هست، ابزار زمانسنجی، یه ابزار چه ویژگی داره؟ اولین ویژگیش اینه که بشه بهش اطمینان کرد. همین که نیازش به مینتیننس و سرویس های دوره‌ای کمتر بشه، به نظر من بهش کمک میکنه که بقای بهتری هم در این دنیای دیجیتال و به شدت پیشرفته داشته باشه. سوالات متعددی ازت پرسیدم، سوالات متعددی هم باقی مونده. بیشتر میخواستم روایت خودتو نسبت به ساعت و زمان بدونم، ولی سوالات متعددی باقی مونده. این که ما چرا توی ایران ساعت سازی نداریم، این که چرا دغدغش نبوده، آیا تکنیکی، آیا محدودیت تکنولوژیک، آیا دغدغش نیست، از اگر نیست چرا جواهرسازهای بسیار دقیقی داشتیم و قص الهازا بسیار موجوده که میخوام اینا رو بذارم توی فرصت مناسب بعدی که اگر یه روز توی استودیوی فیوز روبروم نشسته بودی ازت بپرسم یه مقدار این مسئله رو بومی بکنیم، یه مقدار بپردازیم به فرهنگمون داخل کشور، نگاه ما ایرانی ها به مفهوم زمان و اینکه ما چرا توی این صنعت سرمایه گذاری نکردیم. اگر بین سوالایی که پرسیدم موضوعی هست که دلت میخواد بیانش بکنی ولی من نپرسیدم، سراپا گوشم و حتما در انتهای صحبتات یه شخصیت سیاسی، تاریخی، ورزشی، هرچی که به نظر سلیقه ساعت خوبی رو داشت هم به همون معرفی کن. اولا که حتما میدونی، اما من وظیفه‌مه که تاکید کنم که فوق‌العاده بودن سوال‌ها. یعنی این سوال‌ها رو هر کسی نمیپرسه. محبت هر کسی اینقدر نه اتفاقا محبت ندارم، فقط خیلی دارم صادقانه میگم، چون هر کسی اینقدر عمق و اینقدر درک نداره و خیلی خوشحالم که این فرصت رو داشتم که در خدمتت باشم. من و باعث افتخارم خواهد بود که از نزدیک ببینمت و در استودیو با هم دیگه بازم صحبت کنیم و خیلی هم میشه زیاد صحبت کرد در مورد وضعیت ساعت در ایران به عنوان کشوری که میتونه ساعتی داشته باشه و نداره. از این فرصت میخوام استفاده کنم و بگم این رو به کسایی که لطف دارن و میخوان ببینن و تا اینجای صحبت همون رو گوش دادن، بگم که اتفاقا در دوره‌ای که وضعیت اقتصادی اینقدر بحرانیه و زندگی اینقدر سخت‌تر شده در ایران، به نظر من ما آدم ها، ما شهروندان ایرانی وظیفه بزرگتری داریم در مورد خودمون که از خودمون و هویت و شخصیت اصلی خود واقعیمون بیشتر مراقبت کنیم. بخشی از این مراقبت که به نظر من باید روزانه رخ بده اینه که ما از
سلیقه و نگاه واقعی خودمون محافظت کنیم و برای خودمون هویت قائل باشیم و شخصیت قائل باشیم. اصلا به پول ربطی نداره. اصلا این یک صحبت در مورد پول و ثروت و اینا نیست. این صحبت در مورد احترام به خودمونه که تا جایی که میتونیم از کالای استفاده کنیم که کیفیت داره. به همین سادگی میشه کتاب ها نوشت و گفت از اهمیتی که از انواع مختلفین کاری که به نظر من باید بکنیم داره. اما ساده ترین دلیلش میتونه این باشه که وقتی در شرایط اقتصادی بحرانی هستیم چه بهتر از کالای استفاده بکنیم که بیشتر میشه ازش استفاده کرد و قابل تکیه تره و کالای قابل تکیه تره که کیفیت بیشتری داشته باشه. خیلی حرفه به نظر رندوم و خیلی معمولی میاد، اما چون من به صورت روزانه مواجه دارم میشم با این اتفاق غم انگیزی که برای کیفیت زیست روزانه شهروند ایرانی رخ داده، به نظرم یکی از کارهایی که دستمون میرسه انجام بدیم اینه که اگه قرار ساعت مچی بپوشیم، ساعتی بپوشیم که یه کیفیت حداقلی داره و من بهتون قول میدم با کمترین پول همیشه همچین ساعت خرید. شخصیت سیاسی یا تاریخی یا ورزشی که قرار بود به معرفی بکنی که به نظرت سلیقه انتخاب ساعتش خوب بود؟ ببین تعارف نداریم، اصلا مهم نیست که رویکرد سیاسی چی باشه و اصلا عضو چه جریانی باشیم یا نباشیم. به نظرم اگر انصاف داشته باشیم باید تاکید کنیم که، دوباره میگم، به نظرم اگر انصاف داشته باشیم باید اعتراف کنیم که محمد رضا پهلوی آدم خوش سلیقه‌ای بود و گفتن این حرفش ایرادی نداره. به نظر من حتی باید گفت، جدا از این که آدم خوش سلیقه‌ای بود از نظر ساعت، آدم موثری هم بود در دنیای ساعت. بخش قابل توجهی از جایگاهی که الان در دوره اوج عمق تاریک تحریم‌های بانکی ایران داره سپری میشه، ایران همچنان نزد خیلی از برندهای مهم دنیای ساعت جایگاهی داره و این جایگاه کمک میکنه که هنوز اون برندها و نمایندگی‌های رسمی خودشون در داخل ایران با وجود تحریم‌ها همکاری بکنن که اون جایگاه بخش بزرگیش مدیون ارتباط و پیوندی که در زمان محمد رضا پهلوی به وجود اومده ساخته شد. جدا از این که نظر من یه خدمت به بازار و علاقه‌مندان ساعت در ایران بود برای همیشه، آدم خوش سلیقه‌ای بود، مخصوصا در مورد ساعت. از پاتک فیلیپ ناتیلوسش گرفته تا اودمار پیگه هایی که داشت تا پیاژه هایی که داشت، آدمی بود که استایل رو میفهمید و برش مهم بود که ساعتی که داره میپوشه چه ساعتیه و از کجا اومده و این همیشه یک فضیلت محسوب میشه. سپاسگزارم از محبتت. نه اصلا ایرادی نداره، به هر حال گرایش سیاسی آدم‌ها هرچی هم که باشه این ارتباطی به سلیقه انتخاب ساعت آدم نداره و ممنونم ازت که به همه پرسشام خیلی شفاف پاسخ دادی. ممنونم ازت که حضور پیدا کردی تو فیوز. یه 2 ساعت دیگر رو رزرو خواهم کرد باهات توی استودیو، چون واقعا خیلی دلم میخواد بپردازم به صنعت ساعت سازی و جواهر سازی داخل ایران و اینکه خب چرا به این نقطه نرسیده که باید میرسید، نقطه‌ای که به نظرم استحقاقش رو داشت و امیدوارم برای شما هم جذاب بوده باشه این گفتگو و تعریفی که از زمان ارائه شد و این تعریف عمیق شاید ما رو بهتر یاد این 2 مصرع پایانی از رباعی خیام بندازه که آمد شدن تو اندرین عالم چیست، آمد مگسی پدید و ناپیدا شد. همینقدر کوتاه و همینقدر بی ثبات در جهان زندگی میکنیم و امیدوارم که این اپیزود مانند یک طعنه عمل بکنه برای هممون که یه مقدار به گذر زمان دقیق تر دقت بکنیم. تا فیوز بعدی، بدرود.